گفتگوی سیاسی در اتاق پالتاکی. پیرامون ضرورت تشکیل جبهه جمهوری خواهان متشکل از نیروهای چپ، ملی و دمکرات. سخنرانان: یدی قربانی، عضو هیئت سیاسی اتحاد جمهوری خواهان ایران، کوروش پارسا، عضو هیئت سیاسی همبستگی جمهوری خواهان ایران و فرید اشکان، فعال سیاسی، عضو شورای مرکزی حزب چپ ایران. برگزار کننده داریوش پارسا. الو، با سلام به دوستان، به اتاق پالتاکی گفتگوی سیاسی خوش اومدید. اگر شما صدای من رو دارید لطفا یه دو بزنید. صدای من اگر هست صدای من هست دو بزنید. خیلی ممنون. امروز جلسه موضوع بحث هست. اولا که به سخنرانانی که الان وارد اتاق شدن خوش آمد میگم و همچنین به کاربران سلام هست به کاربران و دو تا سخنرانمون مشکل پالتاکی دارن، پالتاکاشون نصب نشده، بنابراین ما مجبوریم که اینا رو از طریق تلفن وصل کنیم که بتونن هم صحبت بکنن هم گوش بکنن. الان که دوستان ما یدی و فرید حضور دارن، من از یدی خواهش میکنم که بحث رو شروع بکنه تا بله. خب من تلفنی یکی از سخنرانان رو وصل بکنم که ایشون هم گوش بکنن. فرید جان، شما اگه میتونین تماس بگیریم با آقای قائم مقام. من سعی کردم جواب نمیده، ولی من الان کوروش رو وصل میکنم. یدی هم آماده واسه صحبت کردن. یدی جان، من این چیزی هم که تلگرام واسم فرستادی، این تلفنم چیز شده، نمیتونم، دسترسی ندارم، بنابراین مجبورم به همین صورت شما رو معرفی بکنم که یدی متولد گرگان، تحصیلات ابتدایی و متوسطه رو تو گرگان انجام داده، دانشگاه رشته فنی تو بابل تموم کرده، در ارتباط با سازمان کلیکای فدائیان خلق و بعد اکثریت قرار میگیره. تو خارج از کشور که میاد تو تورنتو فعالیت حقوق بشری کرده، به اضافه اینکه جزو امضا کنندگان اولیه اتحاد جمهوری خواهان بوده و در رابطه با این تشکیلات کار کرده. خیلی خوب. بعد در رابطه با اتحاد جمهوریان کار کرده و الان هم عضو هیئت اجرایی اتحاد جمهوری خواهان است. من مایکو رها میکنم و از یدی میخوام که بحثشو باز کنه و فکر میکنم که هر سخنرانی به اندازه 10 دقیقه تا 15 دقیقه اگر صحبت بکنه که بعد بتونیم گفتگو، سوال و جواب و کامنت داشته باشیم. من رها میکنم. مایکو یدی جان، شما مایکو بردم. دوستان عزیز سلام عرض میکنم. امیدوارم که صدای من رو داشته باشید. فکر میکردم که داریوش من رو اولین نفر نذاری، ولی خب من شروع میکنم. با توجه به اینکه صحبت تیتر جلسه شما هم اوضاع سیاسی اقتصادی و جبهه جمهوری خواهان بود، من فکر کنم یک کوتاه سخنی در مورد شرایط سیاسی امروز ایران داشته باشیم و پس از اون در کنار اون به وحدت نیروهای سیاسی داخل و خصوصا جبهه جمهوری خواهی بپردازیم. وضعیت کنونی ایران رو در شرایط فعلی اگه بخوایم بهش نگاه بکنیم، در واقع شرایط فعلی ما میگیم که صحبت که ازش هست، میگیم شرایطی که امروز در جامعه ایران، وضعیت کنونی ما در یک شرایط بحرانی به سر میبریم و در این شرایط بحرانی معمولا خب در شرایط بحرانی سازوکارهای
بحرانی رو میطلبه و سازوکارهای قبلی نمیتونه جوابگوی مسائل سیاسی، اقتصادی و اجتماعی جامعه ایران باشه. در این مورد، در مورد بحران دیدگاه‌های متفاوتی ما راجع به بحران به اصطلاح داریم و اون که هست اینه که همین ما معتقدیم که جامعه در وضعیت بحرانی قرار داره و در این موضوع هم متفق القول هستیم. حالا باید ببینیم که مشخصه های این بحران چی هست. بحران آیا بحران اقتصادی است، بحران سیاسی است یا بحران ساختاری است؟ هر کدام از اینها راه‌های برون رفت خودش رو در واقع داره و من فکر میکنم برای پیشبرد به اصطلاح بحث میتونیم ما اشکال متفاوت این بحران رو و راهکارهایی رو که براش هر کدوم از ما یا نیروهای سیاسی فغال در عرصه به اصطلاح سیاسی ایران میتونن مطرح بکنن و نظر خودشون رو بگن. این اگر از این دیدگاه خب عده‌ای از فرض کن نیروهای داخل ایران معتقدن که اون دوستانی که در اصلاح طلبان داخل ایران معتقدن این بحران اقتصادی است. خب اگر بحران اقتصادی معتقد بر این هستن که اقتصاددانهای ما که رشد بی حد حصر به اصطلاح نقدینگی در جامعه خودش رو خود به خود به سمت تورم پیش میکشه، به تورم رو به سمت حرکت میکنه که بتونه پول ارزش ملی خودش رو حفظ بکنه، خانه‌های میره به سمت ملک، به سمت مسکن، به سمت ارز و سایر جاهای دیگه، سایر جایی که بتونه ارزش پول رو نگه داره و این خود به خود به سبب وجود مثلا تورم رو هم پس از اون خواهد داشت و ما می‌بینیم که امروز مردم برای اینکه یک شبه اقشار مختلف جامعه ما مثلا چه در قشر متوسط یا پایین جامعه یک شبه می‌بینیم که بر خیلی مثلا عظیم فقرا اضافه شدن. یعنی در واقع می‌بینیم که در عرض 1-2 هفته یا یک ماه بخش زیادی از طبقه متوسط ما خودشون به طبقه رو به پایین یعنی در واقع گسیل داده میشن به اون سمت. حالا در این مورد ما می‌بینیم که گرانی‌هایی که پدید اومده، مسائلی که اخیراً در جامعه ایران به وجود اومد بیشتر فشار رو به اصطلاح به طبقه ضعیف جامعه به وجود اومده. حالا در کنار اون دیگه هم فرق، حالا من زیاد این بحث رو فکر کنم بیشتر چون با 15 دقیقه نمیشه زیاد روی این وایستاد. اگر هم معتقد باشیم به بحران سیاسی، میگیم بحران سیاسی دولت آقای روحانی که سر کار اومد برای سر مسائل برجام موفقیت‌هایی که پیدا کرد و اینکه در این موفقیت‌های برجام چقدر موفق بوده که بتونه ازش استفاده بکنه و به مسائل اقتصادی جامعه رو حل و فصل بکنه در جای خودش محفوظ و اینکه چقدر ما توانستیم از اون فرصت‌ها استفاده بکنیم هم خودش واقعیت همینه که نتونستن به درستی استفاده بکنن و از اون بهره برداری بکنن. و در کنار اون دولت موازی از همون فردای به اصطلاح برجام با نوشتن مرگ بر اسرائیل و روی موشک‌ها و هوا کردنش بحرانی رو در جامعه ایجاد کرد. این بحران خود به خود در بعد بین‌المللی هم بسیار بسیار به ضرر ایران تمام شد. در واقع از همون روزهای اول برجام رو به نوعی زمینگیر کرد از طرف نیروهای مخالف برجام و نیروهایی که در طی اون دوره تحریم‌ها بیشترین سود رو در دولت به اصطلاح دولت روحانی یا به شکل ببریم دولت موازی از اون سود می‌برد.
ما اینه که پس از اون دولت موازی در کنار پاسخگو نبودن این تکه از قدرت وضعیت اقتصادی رو از شرایط پدید اومده در بعد سیاسی وضعیت اقتصادی رو هم به سیه روزی کشوند و شرایطی رو پدید آورد که بیش از پیش به مسائل سیاسی درونی به اصطلاح داخل حاکمیت ایران دولت ایران دامن زد و این در کنار پاسخگو نبودن جریانات به اصطلاح موازی که در بیت رهبری یا در کنار به اصطلاح ولایت فقیه حضور دارن روز به روز دامنه بحران رو وسیع‌تر کرد. حالا اگر بیاییم در بعد ساختاری هم به موضوع نگاه کنیم ببینیم که بحران ساختاری خب یعنی این که شرایطی که در جامعه ایران وجود داره تبعیضاتی که در خود قانون اساسی ایران وجود داره تبعیضی که در بخش جمهوریت و اصول مربوط به حقوق ملت وجود داره در خود ساختار قانون اساسی ایران بحران یعنی بحران زاست یا بحران خفته است در درون خودش برای اینکه تبعیضی وجود داره درش بین حاکمیت حکومتی که از دولتی که برخواسته از رأی مردم هست و در مقابل قدرت بی حد و حصری که دستگاه ولایت فقیه داره در مقابل دولت انتخابی مردم و این در کنار جوابگو نبودن یا پاسخگو نبودن حاکمیت در مقابل مسائل و مشکلات داخلی و بین المللی ایران خود به خود شرایطی رو پدید میاره یا شرایطی رو پدید آورد که این ساختار در مقابل عمده ترین مسائل سیاسی منطقه‌ای مسائل سیاسی داخلی و مسائل سیاست خارجی در منطقه و جهان دچار بحران میشه و نمونه مشخص اون وقتی میبینیم که آقای ولایتی رو گسیل میدارن برای از دفتر رهبری به روسیه وقتی که برمیگردن شعارهایی رو میده که ما 50 میلیارد قراره که معاملات پایه‌پای انجام بدیم که فردا سخنگوی آقای پوتین این مسئله رو میگه من نمیتونم تایید بکنم و امروز آیت الله خامنه‌ای فرا میکنه دولت رو و راهکارهایی رو ارائه میده که یکیش اینه که با امریکا برید صحبت بکنید حالا این رو در لفافه گفته و امثال میگم مثلا این شکلی این توضیحات رو برای این دادن که بحرانی که وجود داره تو شرایط مختلف ما میبینیم که بحران‌های اقتصادی سیاسی همواره تو جامعه ما وجود داره ولی ما امروز در شرایطی حسب اتفاقات سال 97 و حتی میشه گفت قبل از اون هم در جریان اعتراضاتی که وجود داره جامعه به سمتی رفته که یا به سمتی حرکت میکنه که ساختار فعلی حل کننده یعنی اون ساختار فعلی با مدیریتی که بر اون حاکم است امکان حل عمده ترین از امکان حل عمده ترین مسائل یا حتی کوچکترین مسائل جامعه عاجز است و در برخورد با مسائل و مشکلات و مسائل مردم و مطالبات مردم میبینیم که به صورت خشن برخورد میکنه. حالا در این این مسئله که من عرض کردم خدمت شما هر نیروهای مختلف دیدگاه‌های مختلف رو برای حل این موضوع بحران ساختاری مطرح میکنن. در بخش بحران سیاسی میگن که اگر فضای سیاسی کمی باختر بشه، اگر اصلاح طلبان از وزارت استثماری رد بشن در دور آینده، اگر احزاب آزادی بیشتری رو پیدا بکنن، ما میتوانیم بخشی از این مسائل رو ازش گذر بکنیم.
به نیروهایی که یا در بخش دیگری از نیروها معتقدند که فرض تغییر در قانون اساسی به نفع جمهوریت نظام یا برداشتن نظارت استبدادی رفراندوم یا تعدیل در قانون اساسی، اینا همه جز راهکارهایی است که در درون نیروهای سیاسی جمهوری‌های سکولار و دموکرات با نگرش‌های مختلف وجود داره. ولی اینکه کدام یک از این راه‌ها میتواند روزی مثلا به عنوان اهم حرکت قرار بگیره، این رو شرایط جامعه خودش میتونه دیکته میکنه و به نظر خود بنده امروز ولایت فقیه نشون داده که یا دستگاه رهبری در واقع خیلی از خیلی از مسائل روند اصلاحی جامعه جلوگیری میکنه و مانعی بر سر راه حل عمده‌ترین مسائل و مشکلات سیاسی، اجتماعی، اقتصادی مردم ایران است. و در این رابطه بیش از هر چیزی تجمع و یک همراهی نیروهای جمهوری‌خواه از اهم مسائلی است که در دستور کار نیروهای بسیار سکولار دموکراتیک قرار داره. به نظر من تندتر این رو بگم در دوران‌های تسلط دیدگاه عدالت‌خواهی و آرمان‌خواهانی در نیروهای سیاسی بعد از انقلاب مانع همکاری و همراهی اپوزیسیون چپ سکولار ایران بوده و در دوره‌ای هم ما شاهد به اصطلاح وحدت بودیم در پس از انقلاب که همه اونها مبناهای آرمانگرایی و بعضاً به اصطلاح چیز بوده، ایدئولوژیک رو در خودش داشته و در واقع 2 دهه ما موضوع تسلط آرمانخواهی برای همکاری نیروهای چپ و سکولار رو در ایران شاهد بودیم و پس از 2 دهه، یعنی پس از 2 دهه است که یعنی از زمان هجران و تبعید نیروهای سیاسی به خارج از کشور در واقع به تبعید ناخواسته که میریم در دهه پایانی قرن 20 ما شاهد تسلط دیدگاه دموکراسی خواهی بر آرمانگرایی و عدالت خواهی هستیم که در واقع برآمد نیروها و دستجات سیاسی و افراد و فعالین سیاسی تجمع اونها در 2003 برای بنیانگذاری اتحاد جمهوری خواهان ایران، البته خود در سالهای قبل از اون ما شاهد همگرایی در سازمان‌ها و احزاب جبهه‌های مختلف بودیم. ما به اصطلاح شاهد همگرایی هستیم و شاهد و مدعی ما تسلط و برآمد نظریه دموکراسی خواهی است در سال 2003 با بنیانگذاری اتحاد جمهوری خواهان ایران. در حال کم توجهی به نزدیکی نیروها در همگرایی جمهوری خواهان سکولار در چند سال گذشته و ناکامی پروژه‌های وحدت که بین ما و یعنی اتحاد جمهوری خواهان ایران و در آن زمان سازمان اقصدا و امروز حجاب که دوستان ما جمع شدن لطمه‌های فراوانی در رسیدن به اهداف دموکراسی خانه ما وارد کرد و امروز در شرایطی که قرار داریم همکاری و همراهی بیش از پیش جمهوری خواهان در جبهه خواهی و در این جبهه نیروهایی که نسبتاً به هم متمایل هستند و نزدیکی با هم احساس میکنند، پیشبرد پروژه‌های وحدت اونها برای همگرایی بیشتر و همکاری بیشتر در یک جبهه جمهوری خواهی از اهم وظایف ماست و به نظر من به دور انداختن خیلی از پیش‌فرض‌ها، پیش‌داوری‌ها یا نیادخواهی‌های گذشته، به دور انداختن اونها ما رو در رسیدن به همراهی و همکاری و اقدام مشترک و پس از اون رسیدن به اشتراک یا وحدت تشکیلاتی برای کار مشترک برای جمهوری خواهی امری بسیار لازم و ضروری است. یعنی ایران و دموکرات
در صورتی که بتوانند در یک تجمع بزرگ جمهوری خواهی قرار بگیرند میتوانند در مقابل سایر مؤلفه‌های سیاسی از سلطنت تا مجاهدین میتوانند حرفی گفتن برای جامعه داشته باشند. در غیر این صورت خیر. متشکرم. مرسی. ممنون از یدی. صدای من هست؟ از صدای من هست اینو بگید. صدا ضعیف نیست. خیلی خوب، من یادآوری کنم که این اتاق پالتاکی گفتگوی سیاسی متعلق شخصی منه، هم گونه کمبود نقصش مسئولش من هستم، ضمن که خودم عضو حزب چپ ایران فدائیان خط هستم. سخنران دوم الان آقای کوروش پارسا روی خط تلفن هستن. من کوروش پارسا رو معرفی میکنم، وقتی معرف حضورتون هستن. فعال سیاسی جمهوری خواه، یکی از بنیانگذاران اتحاد برای پیشبرد دموکراسی در ایران و همچنین همبستگی جمهوری خواهان ایران و ایشون عضو هیئت سیاسی همبستگی جمهوری خواهان ایران هم هستن. من مایک رو نگه میدارم الان که کوروش صحبت بکنه. کوروش شما میتونی صحبت کنید. من صحبت شروع میکنم در مورد مسئله اقتصادی اجتماعی و بعد ضرورت ایجاد جبهه جمهوری خواهی. اگر سازه مرسله رو بگیم که صدا خوبه الان. حالا شما میتونی گوشه هم نگه نری صحبت بکنی. خب من به طور کلی یه سری از مشخصه‌های کلی وضعیت اقتصادی رو میگم و من در مورد شرایط سیاسی رو باید جبهه جمهوری خواهی. اون چیزی که من الان به طور در مورد نارضایتی که جامعه وجود داره مانع اساسی داره اضافه شدن نارضایتی اقتصادی شدید در چند سال گذشته که همونجوری که اطلاع بودیم اعتراض اقتصادی برهنده در کشور بود و امسال هم با همون سرعت با همون حسن این داستان ادامه داره و خیزش بین هم کشتن زدی داشت. حالا کنار من بعضی رو میگم در زمینه اقتصادی و من در تمام بخشی سیاسی دارم. نکته اول هم که پاسدار یکی از مهمترین مشکلات همین مسئله بازنشسته و مسئله مؤسسات مالیه غیر مجاز بود که در واقع ما 5 میلیون مالیاتی داشتیم. دلیلش هم پولهای سهمی در این مؤسسات اعتباری و غیر مجاز بودن دیگر هم در واقع حساب‌سازی کرده بودن و حالت ورشکسته داشتن و من 5 میلیون نوازشون بالا کشیده شد که از دولت از جیب مردم و به طور مادرستانی بودجه خودش 20,000 میلیون تومان به یک روایتی و 11,000 میلیون تومان به روایتی دیگه به یک ناکافیات داد که خب طبعا کار خوبیه ولی در واقع کسایی که این پوله رو بردن همون صاحبان مؤسسات مالی و این صاحبان غیر مجاز بودن که در واقع سر هم صاحبان خدا گذاشتن هم سر مردم ایران خدا گذاشتن. در واقع این بحران این بحران عمومی بحران‌های بانکی کشور بود که خیلی از این بانک‌ها حالت تصدیق شده هم رسمی و هم غیر رسمی حالت ورشکستگی و نیمه ورشکستگی هستند و طبعا یه المنت عنصر دیگه هستن که می‌دونیم که استثباتی در این نظر بعدی هم که 100 نفر آدم در مملکت با محققات کامل نمیدن با خروج را نمیدن
راه میدن سوال ایران جنابی راه میدن و چون وابسته به حکومت هستن در واقع همینجور حفاظت دارن و کسی رو نمیگیرن ایران رو به نظام خودش نظام قدر دسته و به نظام وابسته نه آقا محصره ممکنی هم مثل دارد که به همین زدگی علایقا مقام سنده‌هایی که در مجلس مجلسات بلند میشه و اعتمادات که انجام میشه کاری در زمینه اقتصادهای مختلف یک بود اقتصادی انجام میشه دوم مثلا بره به مسئولیت سرمایه‌گذاری عمرانی کشور که در واقع درست داره دوباره به رکود اقتصادی داخل کشور و به طور متوسط در سال گذشته دو دامه رشد داشتیم در رشد داشتیم که دو برابر هم جمعیت می‌کنه اولا در محل اقتصاد کمتر و درآمد سرانه کمتر برای بیرون آمدن از مسئولیت رکود و ناهمانی بازار کار در واقع ما به طور غیر رسمی اندازه آمار رسمی میگه ببینید نفر به آمار غیر رسمی که در اقتصاد در ترکیب دارن دو برابر از درآمد هستش مدونه 7 میلیون داره صحبت میشه و از اول میدونه که یه حدود همون میلیون دستان ترکیب وارد بازار میشن یه احتیاج به 8% رشد اقتصادی مستمر 10 تا 15 ساله داره که این وضعیت رو از بین ببره تا این حد و از این که من هم در مورد هزینه‌های عمرانی که به نام گفته خود آقای داری کردیم در سال آقای سال گذاشته که امضا عملا شاید برسه در این زمینه خاص یعنی سرمایه‌گذاری از طرف دولت برای ایجاد اعتماد عملا که وجود نخواهد داشت و می‌دونید که در وضعیت مبنای اعتباری بزرگی هست که همین که خودشون رو بتونن نگه دارم و صحبت کردن بیشتر رو شاهد نباشیم اون هم برای خیلی مثبت مسئله اولا توسعه اقتصادی یعنی اکسپنشن اقتصاد از طرف اقتصاد انجام نخواهد شد بدون که سرمایه‌گذاری خارجی هم پارسا پارسا که $1 بوده آمد هم به آمار سازمان تجارت سخنرانان در نتیجه احسان هم که ما توجه شدیم در ماشیناله بحث در تاکید توافقی داره که احتمال سرمایه‌گذاری بیشتر خیلی کمتر هست در نتیجه این شرایط بود و شرایط رشد خیلی پایین بسیار درآمد پارسا داشتن با توجه که اگر هم به فروش نفت هم به خاطر مسئله برجام کم بشه و عملا نفت اولویت منفی هم رسیده بود و میدونید که دست سرمایه ثابتان چندین جان 9.5% بوده در نتیجه بسیار فضا همون که ممکنه مناظر نفتی کشور داره وجود داره عملا به طرف این بسیار خطرناک یاده هاست که نفتی که دارن تولید نمیره در شاید خاصی اینا الان به طرف عرض مستن و جاهای که داریم میره جاهای ناموانیت میره و ما توجه به این سال عجیبی در قانون ساختمان هسته خب احتمال این که اتفاق به طرف یک نوع رشد بازارداری بسیار کم و این تداوم بیکاری وضعیت مترادف با این 7 میلیون بیکاری یک دیگه اون میلیون درصد که وارد بازار میشن تورم رسمی درصدی در امسال محسوس نمی‌کنم که با توجه به حتی برخی از تخمین‌هایی که خود اقتصاددانان داخل کشور میدن این در چند ماه گذشته اون فلسفه میشه خیلی بیشتر درصد بیشتر بازیگرانی در نتیجه اون تورمی که نگه درصد گفتم پارسا ولی اون تورم پایین اولا به خاطر
دلیل داره دلیل داره که همزمان شده با این رشد در جنسی خیلی بالا و تشکیل بوده بالا یا بوده داره در بسته این تشکیل بوده ایشان همین که باید که اون جاب بشه در بانک مرکزی و این نظری رسیان کنه از وقتی ایشان نظری که بالا استقرار از دولت از بانک مرکزی هست من برای خود مردم و بسیار بانکی بانکا هست ولی میدونه که پارسا کسی بودوست اشکان 1 میلیارد تومان بوده و این داره کسی بوده بکنه مشکلات زیاد توی حتی صندوقهای بازنشستگی داره میدونه که دولت حدود 4 میلیون نفر رو در آن کارمند داره و 4.5 میلیون نفر هم زیر شش بازنشستگی دولت هستند صندوقهای بازنشستگی که و میدونه که از این 20 تا صندوق بازنشستگی بیشتر بازنشسته هستند که بزرگترین صندوق بازنشستگی داره اصلا بهتر هستند ولی اون هم اولا روی سال 15% کسبی داره که قرض سال به سال بالا میره و این قرضات که از برای حقوق‌گذاری این بنگاه‌هایی که دولت داده این بنگاه‌ها مقاشی رو که فام دارن این بنگاه‌هاشون بنگاه‌های 13 یکی از نمایندگان مجلس جنبندیش خیلی خوبه در مورد وضعیت صندوق‌های بازنشستگی از زبان این نماینده مجلس که در دهه‌شصت ما می‌گفتن این سازمان‌های اداری و جایی می‌رفتن یک نفر آدم پیدا بکنن که فاسد هستش الان با چراغ‌قوه میرن درون سازمان تامین اجتماعی نهادهای مختلف دولتی یک نفر آدم صادق پیدا بکنن یعنی بسیار در درون سازمان‌ها و عدم مدیریت سالم و همین که این سازمان تامین اجتماعی رو تبدیل به بنگاه‌ساز کردن در واقع سرمایه‌گذاری داره می‌کنه این بنگاه‌های مختلف صاحبش هست و سود و زیان اونها هم به حساب مردم نوشته میشه آخرسر این سازمان تامین اجتماعی البته من دو طرف سیاسی دارم میگم که می‌خواستم یه شمال کلی وضعیت اقتصادی رو و بحران‌های مختلفی که هست چه تحصیل بیکاری چه تورم چه مسئله تشکیل بودجه چه مسئله که کلا نمیدید که وقتی یکی از کارخانه ها رو مالکی که و غیر دولتی که میدونید که وقتی من شکل حکوم و کارگران بقیه شرکت‌ها که عملاً به طور مجازیان هستن و حقوق کارگران نمیتونن پرداخت کنن که تعریف پیدا میکنه که طبعاً و حتی اعتراض کارگران منجر میشه در نتیجه وضعیت کلی که ما داریم نگاه میکنیم و در 4 دقیقه وقتتون مونده 4 دقیقه و این وضعیت کلی وضعیت اقتصادی به طرف بدتر و بدتر شدن هست که و این دولت به قول آقای خواهان دولت آتش‌کشان هست که از این بحران به اون بحران می‌بره و سعی می‌کنه مشکلات رو حل بکنه اولا این استراتژی دائمی برای حل مشکلات نداره دلیلش هم البته ساختار معیوب اقتصادی هستش که بس ساختار معیوب سیاسی یعنی هم هزینه‌هایی که بسیاری سیاست خارجی چون دستگاه داره پرداخت میکنه و بخاطر عدم در رابطه خارج و همین هزینه‌هایی که منطقه داره میشه که هم ستاسایی که از وجود داره عملا کشور رو از توضیح بار داشته رشد گرفته و در ریشه از فقر 12 میلیون تا 30 میلیونی که در برای آمار مختلف در کشور رو داره عامل هستی عامل اسلامی فرمانیاتی نظام اقتصادی نظام کنجه
من برمیگردم به گفتگوی سیاسی در آسمان در سیاسی ایران هم دیگه دوستان که مقاله رایت در مقصد جان با توجه به اصطلاح شرایطی و ریزش شدیدی که پارتای اجتماعی اصلاح‌طلبان داره انجام میشه، حزب اصلاح‌طلبان، حزب مشروطه‌خواهان، طرفداران سلطنت مجاهدین از این دیگه اینا در واقع این حزب‌ها وجود دارن جای لطف در حزب جمهوری‌خواهی، جبهه جمهوری‌خواهی که گذار مساومت‌آمیز از نظام سنتیمان تغییر کلیت ساختار جمهوری اسلامی هستش و واقعا با اقتصاد دیگه مردم ایران و نه نیروهای خارجی میخواد تغییر رو در ایران بگذاره و گذار رو به دمکراسی انجام بده. این در واقع این پست و این مرکز جایگزینی هستش. البته مشکلاتش در هست، مشکلات زیادی خواهد داشت، به خصوص در اینکه این تایفه‌های سیاسی به یک راهبرد نسبی مشترک برسند که بتونن سیاست‌ورزی بکنن به طور مشترک و این بلوک و آسیب سیاسی رو در همبستگی و نیروهای داخل کشور تقویت بکنن. من صحبت رو تحلیل خیلی ممنون. حالا سخنران سوم فرید اشکان هستند. در ضمن یادآوری کنم امروز برنامه‌ای که گذاشته شده تمام سخنرانانی که دعوت شدن از آمریکای شمالی هستند. در مقابل آلترناتیو سلطنت و مجاهدین و دیگر آلترناتیوهای وابسته به امپریالیسم آمریکا نیروهای دیگه‌ای هم وجود دارن که با اتکا به مردم ایران و منابع ملی بخوان تحولات ایران به پیش بره. حالا نفر سوم فرید اشکان هستن که فرید اشکان کنشگر سیاسی و فعال حقوق بشری، عضو شورای مرکزی حزب چپ ایران فدائیان خلق، عضو شورای هماهنگی حقوق بشر در ایران و عضو همبستگی جمهوری خواهان ایران. ما در خدمت شما جناب و به تمام دوستانی که تازه وارد شدن سلام عرض میکنم. من هم درود میدم به همه حاضرین در تالار. اگه صدای من میاد یه عددی بدید که من مطمئن بشم که صدامو میشنون دوستان. خیلی متشکرم و ممنون از تهیه کنندگان این برنامه پالتاک و در واقع تشکر خیلی زیاد آقای داروش و پارسا از این مثلا. هر شما که با توجه به وقتی که هستش اینا، چون این مقدار زیادی در ارتباط اقتصادی دو سخنران قبلی صحبت گفتن، من فقط یک بخش کوتاهی رو به این مسئله اختصاص کنم و بعد میرم اون مسائلی که فکر کنم که ادامه مسئله هستش و بایستی روش بیشتر تاکید میشه. به هر حال در ارتباط با مسئله بحران سیاسی، اجتماعی، اقتصادی جامعه ایران نکات مقصودی رو سخنران قبلی پارسا مطرح کردن. من در جزء خیلی کلی‌تر و عمومی‌تر بگم که اشکال اساسی جامعه ایران به نظر من بحران سیاسی و بحران ساختاری است در ایران که در واقع در نتیجه اون سیاست‌هایی که در عرصه اقتصادی و دیگر عرصه‌ها پیاده شده در واقع تأثیرات مضاعف شکست یافته‌ای داشته که انعکاسش رو امروز در جامعه ایران با توجه به مسائل و بحران‌های داخلی و خارجی که با همدیگه افزایش هم مضاعف شده تبدیل به یک فشار خیلی فزاینده‌ای شده که امروز هرچی بیشتر ما با اعتراضات گسترده‌ای مواجه هستیم که امروز در عرصه معیشتی هم خودش رو به صورت خیلی واضح به ویژه بعد از خیزش دیما خودشون نشون داده و کماکان ادامه داره در اشکال مختلف. این مسئله ناشی از بحران ساختاری جامعه ایران و این اصلا اون 40 سال پیش که جمهوری اسلامی ایران بر اساس بنیاد ولایت تشکیل شد همواره وجود داشته و این تناقض وجود داشته و این مجموعه‌ای که به نام نظام اسلامی ما میشناسیم چه در بعد جمهوری چه در بعد ولایتی یک نظام در واقع به نظر من یک پارچه‌ای بوده که در هر حال دارای تناقض و تضادهای در درون خودش بوده. ولی آن چیزی که این
مجموعه رو در واقع به عنوان یک مجموعه یک پارچه در نظر باید گرفتیم که این نظام اسلامی جمهوری اسلامی نظامی است که در واقع نظام غیر دموکراتیک، نظامی است که بر اساس برخلاف پایه‌ها و خواست‌های انقلاب بهمن حرکت کرد و در واقع نتونست در هیچ بودی از ابعاد اقتصادی، اجتماعی، سیاسی به هیچ کدوم از خواسته‌های در واقع انقلاب بهمن پاسخگو بشه. امروز بعد از 40 سال که از این نظام سیاسی و اقتصادی گذشته، امروز با توجه به فشارهایی که بعد از به ویژه مسئله برجام مطرح شد و بیرون کشیدن آمریکا به عنوان یک به اصطلاح حریف اصلی این مذاکرات، در واقع نظام اسلامی و سیاسی ایران و اقتصادی ایران رو با مشکل به مراتب مواجه کرد. آنچه که مسلم هستش از زاویه دید به اصطلاح سیاسی، مسئله برجام به باور من یک مسئله پایان یافته هستش، چرا که اصولا مسئله هستی، مسئله کلیدی علت رفتن آمریکا از بیرون پیش از برجام نبود. در واقع اینو همه میدونیم و خیلی روشن هستش، چون به هر حال با اشاره به تمام شواهدی که از جمهوری اسلامی در ارتباط با اینکه تمام موازین توافق برجام رو رعایت کرده بود، علیرغم این در واقع در دور ریاست جمهوری ترامپ این تصمیم گرفته شده بود و از قبل هم تصمیم داشتن با فشارهای بین‌المللی، به ویژه با فشارهایی که اسرائیل بر عربستان سعودی و دیگر حامیان آمریکا که علیه سیاست‌های منطقه‌ای جمهوری اسلامی در یک کمپ قرار داشتن، سیاست‌هایی که در برخلاف منافع ملی ایران کماکان در این 40 سال گذشته پیش برده شده بود، در واقع این کار انجام شد. اون چیزی که در این مرحله مطرح هستش به نظر من فشارهایی خواهد بود که بعد از خروج آمریکا از برجام از نظر اقتصادی بر جمهوری اسلامی وارد خواهد شد و علیرغم اینکه هنوز به اون مراحل اصلی به اصطلاح اعمال تحریم هایی که آمریکا اعلام کرده نرسیدیم، ولی کماکان می‌بینیم که موج این بحران اقتصادی بر عرصه سیاست در شکست اقتصادی ایران تأثیر بسیار کم از شکنی گذاشته و امروز می‌بینیم که در تمام ابعاد اقتصادی مسئله خودش رو انعکاس داره و مسلماً در ماه‌های آینده ما شاهد فشارهای بیشتری خواهیم شد و در نظر داشته باشیم که علیرغم اینکه در حال کشورهای اروپایی نسبت به این مسئله اعلام آمادگی کردن که کماکان در عرصه توافق‌هایی که در رابطه با برجام داشتن باقی خواهند بود، ولی خب تمام شواهد گویای این هستش که کشورهای اروپایی به خاطر منافعی که شرکت‌های خوبایی دارن و علیرغم همه فشارهای جانبی هم که دولت‌ها به خاطر تعهداتی که مثل مسئله برجام داشتن و یا اختلافاتی که از نظر سیاسی و اقتصادی روز با ایالات متحده آمریکا داشته باشند، در واقع اینا نخواهند تونست که اون کمبودها و نیازهایی رو که در واقع اقتصاد ایران باش مواجه هستش رو بهش پاسخی بده. طبیعتاً وقتی که فروش نفت ایران با مشکل مواجه بشه و برگشتن ارز به داخل کشور با مشکلات بیشتری مواجه بشه، ما خواهیم دید که حتی قبل از اینکه ما به مرحله صدور صفر صادرات نفت برسیم که البته خود بعیده که صفر بشه، ولی به هر حال خود این موج کشیدن بیرون آمریکا و عدم توانایی دیگر کشورهای اروپایی برای پاسخگویی و پر کردن این خلایی که وجود داره به نظر کفایت میکنه که تاثیرات مضاعف شکننده بر اقتصاد ایران و به ویژه انعکاسش در عرصه به اصطلاح مطالبات معیشتی و اقتصادی رو در ایران مضاعف کنه که کماکان وجود داشته و بیشتر خواهد شد. در نتیجه چشم‌انداز این خواهد بودش که در یک دوره بسیار کوتاهی ما مواجه باشیم با بلامت‌های وسیع‌تر معیشتی در ایران و این اون چیزی که کمر جمهوری اسلامی به طور قطع خواهد شد. اون چیزی که مسلم هستش این هستش که امروز در شرایط سیاسی ایران هنوز جمهوری اسلامی در وضعیت به اصطلاح امنیتی هستش که میتونه کنترل امنیتی جامعه رو در دست داشته باشه. هنوز جمهوری اسلامی از اون قوام و استحکام داخلی برخوردار هست از نظر امنیتی با داشتن نیروهایی که به هر حال در درون خودش داره که به هر حال متفاوت با نیروهایی که در زمان رژیم گذشته شاهنشاهی بودش، به هر حال نیروهایی که از نظر منافع اقتصادی و سیاسی و ایدئولوژیک در واقع
در یک کمپ وسیع‌تری قرار دارن و اینها در واقع احکام امنیتی و کنترل امنیتی کشور رو در دست دارن. علیرغم حضور و وجود اعتراضات وسیعی که در این به ویژه در یکی دو سال اخیر ما مواجه بودیم، حتی بعد از جنبش سبز به مراتب بیشتر و وسیع‌تر بوده، ما می‌بینیم که در واقع حکومت تونسته که اعتراضات در واقع مقامی رو و حتی معیشت رو سرکوب بکنه و هر بار هم که کماکان می‌بینیم که همین الانش هم همین کارو می‌کنه و در زندان‌ها و بندها که آخرینش همین نمونه رقص نوجوانان ایرانی بود که دیدن در رسانه‌ها مشخص شد که حتی اینا تو بردن پشت تلویزیون و اون محکمه‌های قربانی دوران 60 و 70 رو اینا تکرار کردن، برای خودشون نشون دادن که هنوز کنترل امنیتی دستشون هست و واقعیتش اینه که هنوز دستشون هست. هنوز این حکومت از انسجام امنیتی برخوردار هستش که بتونه جنبش‌های شینی رو سرکوب کنه، اعتراضات رو سرکوب کنه. ولی آن چیزی رو که به نظر من این نظام در مقابل ضعیف خواهد بود و قدرت توانایی برابری نخواهد داشت، در واقع این فشار اقتصادی هستش که در واقع کنار کشور رو شکونده و در واقع تأثیرش رو به تدریج هم در تمام احکام‌های امنیتی و سرکوبگر حکومت هم می‌گذاره. به هر حال هرچه باشد نباشه اینا به هر حال بخش‌های از جامعه ایران هستن، حالا با توجه به منافع معینه از هر نظر اقتصادی، سیاسی، ایدئولوژیکی داشته باشن، آن چیزی که به هر حال اینجا اونجا عمل کرده در این 40 سال گذشته بر خود پراگماتیک جمهوری اسلامی بود در عرصه سیاسی بیشتر. اینکه در واقع این برخورد بتونه در این دوره بحران‌های اقتصادی فزایش افزایش بحران اقتصادی چگونه عمل کنه، به هر حال چیزیست که بایستی منتظرش باشه این که چگونه عمل میشه. ولی یک نکته اصلی که در اینجا مطرح میشه نقش نیروهای سیاسی در اون کشور هستن که در واقع در طی 20 سال گذشته تقریبا نیروهای اصلاح طلب در ایران حرکت داشتن و در واقع یک جنبش اصلاح طلبی رو که دید و باورش این بود که با اصلاحات درون حکومت و بخواد این نظام رو با اصلاح طلبی به طرف جهت‌های در حال مورد پذیرش‌تر و نزدیک‌تر به دموکراسی و جامعه کم و بیش آزادتر بره. این گفتمان در واقع در این دوره به نظر من به پایان خودش رسیده و به ویژه بعد از قیام دیما و الان هم بعد از کشیدن برجام و شکست عملی برجام به نظر من این گفتمان به طور اساسی در جامعه ما در دورش به سر رسید و پاسخی برای تغییر تحولات جامعه ایران نداره. اون البته منظور از گفتمان اصلاح طلبی این نیستش که جنبش اصلاح طلبی یا جنبش اصلاحات نمیتونه حتی در این سیستم وجود داشته باشه، ولی این سیستم کاملا متفاوتی هستش. اون چیزی که ما به عنوان اصلاح طلبی میشناختیم یک حرکتی بود که از زمان انتخابات خاتمی شروع شد و با یک گفتمان معین خاصی که در واقع هدفش تغییر رفتار و گفتار حکومت و ولایت فقیه می‌خواست این حکومت رو به حالت مورد قبول‌تری در واقع قرارش بده و در واقع از یک حالت‌های کود پلورالیست ازش بهره ببریم که چنین نیست. چرا که ویژگی نظام ولایی ایران همطور که در ابتدای صحبتم گفتم علیرغم چه جمهوری شو در نظر بگیریم چه رفتار ولایی شو در نظر بگیریم همیشه در واقع این بخش نظام اسلامی بوده که تفوق اصلی رو از همون روز اول انقلاب و ویژه بعد از اینکه ثبات یافتن و بعد از به اصطلاح از جمهوری انداختن آقای منیسه از ریاست جمهوری و بیرون کردنشون از مقام ریاست جمهوری در واقع این سیستم کماکان نظام ولایت فقیه بوده که در واقع در مرکز خودش تمام سیاست‌های کشور رو چه در بود اقتصادی چه در بود سیاسی انجام بده. این به این معنی نیست که ما در کشور نیروهای در واقع با کفایتی که بتونن در عرصه‌های اقتصادی و سیاسی در واقع فعالیت بکنن و در واقع کشور رو از این بحران نجات میدادن نداشته باشیم و داریم و بسیار هم هستن در ایران. ولی به خاطر بحران ساختاری که در نظام سیاسی ایران وجود داره به هیچ وجه این نظام و این سیستم اجازه این رو نمیده که کسانی که غیر از خود باشن در واقع که دلشون برای ایران میتپه و هدفشون در واقع ساختن این کشور و استقرار یک نظام دموکراتیک هست که مبتنی باشه بر عدم تبعیض
و در واقع و برابری حقوق شهروندی و توسعه پایدار، عدالت اجتماعی، حفظ محیط زیست و مسائلی از این قبیل رو در واقع نظامیش کنه قرابتی باشه نداره. از این نقطه نظر اهمیت نیروهای جمهوری که در واقع بالواقع در اساس جمهوری خواهی و اصل جمهوری خواهی بنابراین یک اصل مردم سالاری که معتقد و باورمند به این باشند که بحرانی که امروز در ساختار سیاسی ایران وجود داره از کجا ناشی میشه و با داشتن این نقطه نظر مرکزی به نظر این نقطه بسیار مهمی هستش که نیروهای جمهوری خواه این رو اعتقاد داشته باشن، باور داشته باشن که در واقع گذر از نظام جمهوری اسلامی است که پاسخگوی در واقع حل این بحران سیاسی اقتصادی جامعه ایران هستش. یعنی امروز مشکل ورشکستگی اقتصادی ایران و فشار و سیاست‌های غلط اقتصادی ایران در واقع میشه در بعد سیاسی و نظام سیاسی و بحران ساختار ایران توضیحش داد. از این نقطه نظر هستش که به تنهاییش نیروی نبوده و نیست که بتونه به تنهایی در مقابل این نظام در واقع قرار بگیره و آلترناتیوی بشه و در واقع چشم‌اندازی رو برای مردم علیرغم وجود اعتراضات وسیع میلیونی که در طی این ویژه 2 سال اخیر مطرح بود. مثلا نمی‌دونم از دوستان یک زدن صدای من هست؟ دوستان اگه صدای من هستش دو بدید لطفاً. بله صدای من هستش. بعضی از دوستان یک زدن. برای از این نقطه نظر هیچ نیروی سیاسی جمهوری خواهی که در واقع معتقد به جمهوریت به معنای دموکراسی و استقلال ایران، تمامیت ارضی ایران، برابری حقوق شهروندان، توسعه پایدار و عدالت اجتماعی و سکولاریسم معنای جدایی دین و دولت و مبارزه با همه اشکال تبعیضش باشه، این نیروهایی که بر این مبانی فکری استوار باشن و اعتقاد داشته باشن در واقع به نظر من امروز بایستی و هستن این نیروها بتونن که در یک جبهه عمومی که فراتر از فقط دادن اطلاعی و اعلامی است بلکه بر پای یک سری اقدامات عملی که بتونن انعکاس در واقع اون چیزی باشن که امروز جمهوری خواهان واقعی در ایران خواستارش هستن. این به نظر من حرکتی است که امروز نیازش به شدت احساس میشه و برای اینکه ما بتونیم یه همچین حرکتی رو پایه‌گذاری کنیم در وهله اول باید از نیروهای حرکت کنیم که این باور رو داشته باشن. ما اگر هنوز در همان در واقع اولا به شرطی که بخوایم که تغییراتی در رفتار نظام سیاسی ایران و نظام ولایت فقیه ایران ایجاد کنیم و فکر کنیم که با این اصلاحاتی که کدام اصلاحات میشه تغییر در رفتار حکومت و نظام ایجاد کرد، به نظر من این خطایی است که نه فقط مسئله جمهوری خواهی رو در واقع به معنی واقعی به کار خارج میکنه و مفهومش رو ازش میگیره، بلکه در واقع میتونه تو خطوط جمهوری خواهی، تو صفوف جمهوری خواهی خلل ایجاد کنه و مانع در واقع همکاری و در واقع نزدیکیشون میشه. از این نقطه نظر مسئله جبهه رو ما مطرح می‌کنیم چون به دلیل تنوع سیاسی که در نیروهای جمهوری خواه وجود داره طبیعتاً مسئله وحدت این نیروها در یک سازمان با توجه به تجربیاتی هم که نیروهای جمهوری خواه به ویژه حالا در عجا بود، در اپستا بود، در حجا بود و یا در جبهه ملی بود یا در حزب چپ امروز مطرح هستش که من از اون نقطه نظر دارم مسئله برخورد می‌کنم. در واقع امکان عملی ترین امکانی که برای نیروها وجود داره که با در نظر گرفتن یک سری برنامه‌های عملی در واقع بتونن با اقدامات معین عملی صفوف خودشون رو فشرده بکنن و بتونن با یک صفوف فشرده با اقدامات میدانی و غیره و ببینید در عرصه اطلاعاتی رسانی حضور فعال روشن داشته باشیم و بتونیم چشم‌اندازی داشته باشیم که بتونیم چشم‌انداز بتونه آلترناتیوی باشه برای این نظامی که امروز خواهان گذار ازش هست. آن چیزی رو که باید روشن و خیلی بدون هیچ گونه واهمه درم کنیم، ما خواستار شکستن نظام جمهوری اسلامی هستیم، ما ساختار شکن هستیم، یعنی به این معتقد باید باشیم. ما نمیتونیم در چارچوب نظام سیاسی ایران خواستار و در درخواست‌هایی داشته باشیم که عملی باشه. 40 سال فعالیت‌های مختلف که در اساحات مختلف نیروهای داخل خارج نظام شده در واقع به نظر من
به اندازه کافی به ما درس میده که ما از این دوره گذر کردیم و امروز باید گفتمان گذر از جمهوری اسلامی به عنوان گفتمان واقعی در واقع که عملی است پیش بریم. مستلزم این که این کار انجام بدیم اول اعتقاد به خود هستش که این باور رو داشته باشیم که این امکان وجود داره که علیرغم به اصطلاح تمرکز امنیتی حکومت در سرکوب اعتراضاتی داشته ما میتونیم نیروهای جمهوری خواه با اتکا به توده‌های وسیع مردم که امروز اکثریت در واقع مطلق مردم ایران خواستار گذر از این حکومت هستند و نمیخوان جمهوری اسلامی ولی از اونجایی که در پرسپکتیو و چشم‌انداز خودشون شاید یک آلترناتیو مشخصی نبینن در واقع همیشه این حرکت‌ها هیچ وقت یک حرکت به اصطلاح متشکل و فشرده تبدیل نشده. زمانی میتونه اینطور بشه که در واقع نیروهای سیاسی که معتقد و باورمند هستن به مسئله گذار از جمهوری اسلامی مش ساختار شکنی جمهوری اسلامی بتونن این آلترناتیو این چشم‌انداز رو مردم در واقع ارائه بدن. از این نقطه نظر هستش که به نظر من اولین اقدام و مهمترین اقدامی که میشه انجام داد در واقع مسئله تشکیل جبهه وسیع جمهوری خواهی است که اتفاقا در سند سیاسی هم که در واقع حزب چپ منتشر کرده در اونجا به طور خیلی مشخص به این مسئله اشاره شده که در واقع در ارتباط با مسئله دموکراسی و نکاتی که از طرف حزب چپ ایران فراوان مطرح شده گفتمان گذار از جمهوری اسلامی دستیابی به دموکراسی با توجه به بحران سیاسی کشور جای خود دارد که صحنه که سیاسی کشور رو باز کرده از ضروری است که نیروهای آزادیخواه دموکرات برای مدیریت گذار دموکراتیک طرح و برنامه داشته باشند برای گذار از جمهوری اسلامی دموکراسی به اجتماع از فروپاشی کشور ارائه طرح سیاسی همکاری و اتحاد نیروهای چپ و جمهوری خواهان دموکرات و سکولار به نظر ما به یک امر تأخیر ناپذیر تبدیل شد. در نتیجه پیش از این ما نباید فرصت سوزی کنیم و حرکت خودمون رو به طور عملی برای اقدامات عملی در واقع باز بذاریم. من تمام میکنم فکر کنم وقت من تمام شده. خیلی متشکرم. خیلی ممنون از فرید. حالا این بخش تمام شد. بخش دوم می‌ریم به طرف سوال و جواب. خیلی ممنون از فرید. حالا این بخش تمام شد. بخش دوم می‌ریم به طرف سوال و جواب. یعنی میتونیم به دو طریق اینو پیش ببریم. در وهله اول من این امکان میدم که سه تا سخنران از همدیگه میخوان سوال بکنن در حد 1 یا 2 سوال
از سخنرانان دیگر اینو میتونیم به میزان 15 دقیقه این بحث رو به اینجوری پیش ببریم. اگر سخنرانان از هم دیگه سوال ندارن من میتونم مایک آزاد کنم واسه کاربران که اونا اگر سوالی دارن سوالشون رو مطرح میکنن. اگر فرید و یدی اگر شما سوالی دارین یه عدد 2 اونجا بدین با اینکه من متوجه بشم که شما میتونید سوال بکنید. من الان مایکو آزاد میکنم برای فرید و یدی اگر سوال میخوام مطرح بکنن سوال مطرح بکنن. من مایک گرفتم دارشون اگر صدای من میاد دوستان یه 2 دیگه بدید عددی لطف کنید که من مطمئن باشم صدا برنرس. خب من سوالی که از قربانی دارم این هستش که خب همینطور که ایشون اشاره کردن یک دوره شاید نزدیک 5-6 سالی بودش که در واقع حداقل 2 یا 3 تا از جامعه دفاع اجوا و اون موقع پاکستان و سجاد در واقع در پروسه این بودن که در واقع با اهداف جمهوری خواهی که در منشورهاشون بود در جهت یک وحدت تشکیلاتی اون موقع مطلب حرکت کنیم. ما اون موقع با مسائل خیلی متفاوتی مواجه بودیم. یکی از مشکلات اساسی ما در واقع گذر دوستان اجوا جمهوری خواهان ایران از موارد منشوریشون بود که در واقع به صورت خیلی درست و استوار مطرح شده بود مسئله بحران‌های سیاسی رو و مسئله دموکراسی رو و مسئله جمهوری خواهی. من میخوام ببینم که آیا چون ایشون در هیئت شورای مرکزی یا شورای سیاسی اتحاد جمهوری خواهان هستن امروز از نظر دوستان تو اتحاد جمهوری خواهان من تعریف میکنم بیانیه‌های شما رو و مطالبی که اینجا انتشار میدید، ولی هنوز اتحاد جمهوری خواهان در واقع گفتمانش هنوز به نظر میسه در چارچوب همون گفتمان اصلاح طلبی در واقع که من در صحبتام گفتم که از نظر من پایان یافته شده در این دوره و در واقع پاسخی دیگه برای مسائل سیاسی ایران نداره. امروز پاسخ شما در ارتباط با گفتمان اصلاح طلبی به ویژه حالا چه اصلاح طلبان حکومتی چه اصلاح طلبانی که از حکومت رو مانده شدن امروز در خارج قدرت قرار دارن ولی به هر حال در کمپ اصلاح طلبان هستن چه هست و فکر می‌کنید که رابطه اینها در ارتباط با این مسئله جبهه جمهوری خواهی چگونه خواهد؟ مرسی. یعنی شما میتونید مایک رو برداری و اگر میخوای پاسخگو باشی یا توضیح بدی. من مایک رو راه میکنم. دوستان عزیز سلام عرض میکنم، امیدوارم که صدای من رو داشته باشید. متاسفانه من نمیدونم که صدای کامپیوتر من اشکال داره چون خیلی دقت کردم دیدم صدای در مشکلی در برای صدا تو کامپیوتر من اسمه صدای دوستمون فرید رو که خیلی با فشار زیاد تونستم متوجه بشم و سایر دوستانم صداشون ضعیف میاد برای من. امیدوارم که صدای من برای شما رسا باشه. عرض کنم فرید دو موضوع رو من یه مقدار آهسته صحبت میکنم چون من وقت کم بیارم. من فرید عزیز به هر حال درست میفرمایید ما زبانهای زیادی رو در موضوع وحدت با هم همکاری داشتیم. من هم بودم، فرید هم بود در کمیسیون‌های مربوط به اپسرا و حجاب. ببینید اگر ما بخواهیم یعنی نمیخواهیم در گذشته بمانیم، واقعیت همینه که ماندن در گذشته و گشتن در اون مسائلی که در گذشته وحدت ما بوده بسیار بر حرکت مشترک امروز ما تأثیر بذاره و حتی میتونه جنبه‌های مثبتی برای تداوم حرکت امروز ما نداشته باشه. خوشبختانه ما پس از به هر حال تلاش‌های متمادی میانجیگری بعضی از دوستان و رفقای قدیم که در اینجا بودند و سایر سازمان‌های دیگر موفق شدیم یک جمع همبستگی جمهوری خواهی که از سازمان‌های مختلف یعنی سازمان‌های جبهه ملی خارج از کشور،
اتحاد جمهوری خواهان ایران، حزب چپ ایران و سازمان همبستگی برای دموکراسی ایران حجا تشکیل بدیم. و خوشبختانه در طی این مدتی که از عمر این جلسات میگذره ما به نتایج بسیار مثبتی در همکاری و همگامی و همگرایی جمهوری خواهان، یعنی بخشی از جمهوری خواهان، و این چهار سازمان نمیتواند همه جمهوری خواهان باشه، در همراهی بخشی از جمهوری خواهان موفق عمل کردیم و من فکر میکنم عمد موفقیت ما در اون برای سیاست خارجی باشد که در واقع کف و سقف مشخصه ها یا سیاست های راهبردی ما رو در سیاست خارجی تبیین کرده و من فکر میکنم تصورم بر اینه که اون اعلامیه در مورد سیاست خارجی، حالا نامش الان به درستی خاطرم نیست که مال 2-3 ماه پیش است و به درستی خیلی از مسائل مورد توافق برای کار مشترک مشخص کرده و واقعیت اینه که در اون بخش ما امروز میتونیم همکاری بسیار خوبی رو داشته باشیم. در موضوع داخلی هم کمیسیون های راهبردی که در این تشکیل شده در این روابط که فرید هم خودش در جریانه، در آینده قرار بحثایی رو به اجلاس‌های ماهیانه ارائه بدن و در اونجا راجع به عمده ترین مسائل که همینطور که فرید عزیز اشاره کرده، همین موضوع اصلاح طلبی، نگرش ما به موضوع اصلاحات، جنبش اصلاحات و امثال هم رو ما قرار شد طی یک بیانیه اگر بتوانیم فرق بشیم و حتما هم موفق خواهیم شد، چون که من در پرانتز بگویم که ما مجبوریم، ما رو جنبش رو بین کرده که خیلی از بخشی از اون خطوط قرمزمون رو کنار بگذاریم و بتونیم برای همگرایی بیشتر یه مقدار پایین‌تر بیاییم، سطح خواسته هامون رو تغییر بدیم و بتونیم به یک خواسته مشترکی برسیم یا حداقل‌های همکاری که بتونیم زمین ساز اتحاد وسیع‌تر جمهوری خواهان ایران باشه رو فراهم بکنیم. در همین بخش بگویم که اتحاد جمهوری خواهان ایران جریان اصلاح طلب رو مخالف خودش ارزیابی نمی‌کنه. اتحاد جمهوری خواهان خودش رو به موازات حرکت اونها خودش رو ارزیابی میکنه. لزوم بودن اصلاح طلبان، حالا بعضا دوستان میگن درون دولتی یا هر چیزی، یا به هر حال من اون اصلاح طلبان رو که امروز در ایران هستن چه در مجلس چه در جاهای دیگر رو اینو لزومه جنبش اصلاح طلبی میدونه، جنبش اصلاح طلبان رو مخالف خودش نمیدونه، بلکه بخش‌هایی از معتقدیم که جنبش اصلاح طلبی در داخل ایران یا اصلاح طلبان نیاز به یک تغییر دارن، نیاز به اصلاح برنامه‌ای دارن و این نیرو مجبوری که خودش رو در حال با توجه به فرآیندهایی که تو جامعه هست، مسائل و بحران سیاسی که در جامعه هست، خودش رو تغییر و اصلاح بکنه و اون بخشی از اصلاح طلبی که اصلاح طلبانی که در درون ایران فعالیت میکنن یا در جنبش اصلاح طلبی وجود دارن، خواه نخواه با توجه به تند شدن اوضاع سیاسی، فشار جامعه، فشار سیاسی و خواست رادیکالتری که در درون نیروهای اصلاح طلب مطرح خواهد شد، اونها ریزش میکنه و اون نیرویی که ریزش کنه نیرویی هست که به نیروی سکولار دمکرات نزدیکتر خواهد شد. بیانیه‌های جدید رو شما می‌بینید در درون اصلاح طلبان و اون نیرو که سرریز میشه یا در واقع خارج میشه از اون بدنه، جایی ندارد، خانه‌ای برای او وجود ندارد بجز جنبش جمهوری خواهی ایران سکولار دمکرات. و شما هم می‌بینید که دقیقاً بخش‌های از این نیروها که از اون بدنی اصلاح طلبی با شعارهای جدایی دین از سیاست و سکولار دموکراسی خارج میشن و
شما اگر به همین اطلاعیه‌ای که آقای قدیانی داده یا آقای اطلاعیه‌ای که حتی به نوعی کرواسی با ما در مورد مذاکره با آمریکا با آقای کدیور امضا کردن، شما می‌بینید که اینها در این طیف قرار دارند و اتحاد جمهوری خواهان ایران بیش از هر چیز معتقد که در تقویت جنبش جمهوری خواهی رو در رأس برنامه‌اش قرار داده، خصوصا همکاری و همراهی با این 4 جریانی رو که الان عرض کردم رو مد نظر داره، نیروهای ملی و مذهبی رو در رابطه با جنبش جمهوری خواهی که خواهان سکولار دموکراسی هستن ارزیابی میکنه و اون بخش از نیروهایی داره که از اصلاح طلبان خارج میشه رو به عنوان جریانات جمهوری خواهی نگاه میکنه و به هیچ وجه هم به این اعتقاد هنوز که هنوز در اجاب چنین نظری که تاریخ مصرف اصلاح طلبان تمام شده است رو در نظر ندارد و معتقد به این است که اصلاح لزومه این جنبش هست، وجود اینها در حاکمیت در جای خودش هست، برای خودش هست. ما به هیچ وجه در تقابل با این نیرو قرار نداریم، بلکه اون رو در موازی با جنبش جمهوری خواهی و برای جدایی دین از سیاست و سکولار دموکراسی ارزیابی میکنیم و اون چیزی که برای اجرا عمل وجود داره برای حرکت جنبش جمهوری خواهی همون بیانیه 2003 هست که ما در بیانیه 2003 این مسائل رو برای به اصطلاح تأثیر بر جامعه، برای رسیدن به جدایی دین از سیاست سازکارهای مختلفی رو ارزیابی کرده بینیم. حتی در اون بیانیه ما به اینکه ولایت فقیه مانع اون دموکراسی هست رو پیش بینی کردیم، توضیح دادیم و واقعیت این است که همونطور که فرید گفته است که امروز چی می‌بینیم بعد از اون دوره‌ای که به هر حال هر کدوم از ما درش نقش داشتیم در عدم پروژه وحدت، اگر در اون دوره موضوع مانع رو زیاد در بین دوستان ما زیاد مسئله شاید اون شکلی نمیدیدیم. چرا؟ به خاطر اینکه شرایط سمتی بود که روز به روز در جامعه ما از طرف نیروهای اصولگرا شاهد بیشترین عقب نشینی ها بودیم در اون زمان، ولی متاسفانه در این دوره شاهد این عقب نشینی ها نیستیم. موانع بیشتری رو میبینیم که از طرف رهبری یا دستگاه رهبری در مقابله با سمت سوی اصلاحات یا تغییرات ایجاد میشه و واقعیت این است که شاید امروز بگم که روز به روز موضوع به اصطلاح مورد حکم قرار دادن نقش دفتر رهبری یا نقش ولایت در به اصطلاح حل تناقضات یا تبعیضات در نظام جمهوری اسلامی در درون ایجاب مورد بحث بیشتری قرار دارد و من فکر میکنم چون یکی از جمله بس که روز به روز در حال به اصطلاح تدوین اون نیرو در حال تدوین نظریه بیشتر خودش هست و میتواند به اصطلاح تأثیر بیشتر یا وزن بیشتری رو درون اتحاد جمهوری خواهان ایران بگذاره. این رو تحلیل بنده است به شخصه و در هیئت سیاسی روی این موضوعات بحث است. دوستان مختلفی شاید که از رفقای من امروز اینجا نشسته است در درون اجام در بحث‌های ما فعال حضور داره. از رفقای گرامی آقای روحی این دوستان می‌بینیم هستن که در حال بیشتری مسائل در بین ما مورد بحث هست. این که در آینده برای چقدر بتواند این بحث در تأثیرات خودش رو بذاره، مطمئناً تأثیر میذاره. ولی اون چه که هست این رو در پرانتز عرض کنم خدمت شما، ما بیش از هر چیزی امروز معتقد به همگرایی و هماندیشی، همراهی، حتی وحدت سازمانی با جریانات همسو و نزدیک خصوصا رفقای حجا هستیم و ما معتقدیم که
دست به دست کردن و امروز و فردا کردن و دست گذاشتن بر روی اختلافات گذشته دردی رو از ما دوا نخواهد کرد، بلکه بیشترین همکاری در جایی که بیشترین همراهی و اشتراک نظرمون در اونجا وجود داره، من فکر کنم اون لزومه حرکته و فکر میکنم یکی از تجاربی که حزب چپ داشته اون بوده که تونسته با یک برنامه مشخص مقدماتی برای طی یک دوره مشخص یک ساله که حداقل بتواند در یک جا مشترک بشه، این امکان برای حجاب و ایجاب وجود داره که حتی بتوانند جدا از اون جبهه جمهوری خواهی که فعالیت میکنند حتی از یک خانه مشترکی رو برای هم ایجاد کنند با نمایندگان برای و فعالیت مشترک رو هم داشته باشه، چون ما اختلاف اساسی با هم نداریم، اختلاف بنیادی نداریم. ما هم ولایت فقیه رو مانع و سد راه شاید مانع دموکراسی می‌بینیم، ولی که نوع برخورد ما، سیاست‌های ما در رابطه با برخورد با ولایت فقیه بستگی به شرایط و مسائل جامعه ارزیابی میکنیم. هیچ کدوم از ما مخالف یا موافق ولایت فقیه نیستیم و اون موضوع که تأثیر بر رفتار رهبری اصلا در اتحاد جمهوری خواهان ایران من اون رو نمیبینم. حداقل در 3-4 دوری که من در هیئت سیاسی اجرا هستم، من این تأثیر بر رهبری رو، بر شعار، بر رفتار رهبری رو که متاسفانه از طریق برخی از دوستان عنوان میشود رو نمیبینم. شاید برخی از دوستانی که نزدیک اجرا هست یا در درون اجرا وجود دارن در مصاحبه هاشون، در نوشته هاشون اعلام بکنن، ولی در درون خود سیاسی اجرا راهی یا جایی رو برای چنین دیدگاهی حداقل بنده در این 3-4 دوره گذشته شاهدش نبودم و اصلاح طبیعی رو، اصلاح خواهی رو، اصلاحی من جزئی از جنبش می‌دونیم و به هیچ جای معتقد نیستیم که اصلاح طلبان مردن یا اصلاح طلبی دیگر وجود نخواهد داشت. اصلاحات همچنان که جمهوری خواهی هست و جمهوری خواهی میتواند از اون نیرو برای رسیدن به اهداف سکولار و دموکراتیکش استفاده بکنه. ولی یک نکته‌ای که در اینجا عرض کنم، دوست عزیزمون اشکان فرمودن که ما ساختار شکن هستیم. من عرض کنم خدمت شما، بنده نوعی در اتحاد جمهوری خواهان ایران معتقدم و بخش زیادی از دوستان من در هیئت سیاسی به جرئت میگویم که معتقدیم که در درون جمهوری اسلامی دچار بحران ساختاری هست، ولی که ما ساختار شکن نیستیم. ما معتقدیم برای رسیدن به اهداف جمهوری خواهی و سکولار دموکراتیک، برای رسیدن به اون میتوانیم با حفظ این ساختار و تغییر در قانون اساسی، حالا از راه انتخابات آزاد، از راه رفراندوم، هر چیزی که جنبش میتواند در آینده در مقابل ما قرار دهد، ولی از راه خشونت پرهیز، از راه مسالمت آمیز به خواسته هایمان برسیم. چرا که معتقدیم شکستن ساختار یعنی منجر شدن به انقلاب، به همریزی دستگاه دولتی، همون بلایی رو بر سر ما خواهد آورد که در گذشته آورده است. و ما معتقدیم در طی این دوره شاید که از شعارهایی که شاید که از اقداماتی که در درون همین ساختار ما میتوانیم در سرلوحه حرکت خودمون قرار بدیم، شاید میتواند یعنی با بحثایی که در درون ما وجود دارد عمده کردن لغو ولایت فقیه برای رهایی این ساختار از تضاد دوگانی، ولیکن شکستن این ساختار را به نفع تغییر و تحول و خشونت پرهیز نمی‌دانیم. متشکرم. مرسی. بله، خب اگر فرید میخوان پاسخگو باشن، اصل مقابلی دارن که میتونن یه عملات دو بزنن. شما میتونید این یه مرحله آخر خواهد بود. کوروش هم اینجا تشریف آوردن، بعد از فرید کوروش صحبت میکنن، بعد ما که میدیم در اختیار
کاربرانی که بخوان سوال بکنن یا بحث رو به اصطلاح کامنت خودشون رو ارائه بدن. معلوماتی که ارائه میکنم برای فرید صدای جدید اصلاح شده است و قوی و محکم میاد. شما سعی کن که صدا خیلی محکم و خوب بیاد دیگه، چون یه خورده به نظر میاد ضعیف‌تره. بله، اگه صدای من دوستان میشوند یه عددی لطف کنن. بله متشکرم که صدا روشن باشه. عرض که تشکر مجدد از همه دوستان و به جای قربانی از اصلاحاتی که کردن. من دو تا نکته رو میرم از حواشی میزنم. ببینید یعنی جان، من صحبتی که کردم گفتم گفتمان اصلاح طلبی در ایران پایان رسیده. من نگفتم که اصلاحات نمیتونه وجود داشته. این دو چیز متفاوت هستش. گفتمان اصلاح طلبی، شما به عنوان اصلاح طلبی که در واقع یعنی طولانی هم در اجرا داشتید و یک از مدافعین فغال بودید و هستید، همین رو شاید بهتر درک میکنید که هدف من در واقع خیلی روشن است. اون گفتمانی که از در واقع خرداد در واقع 76 تو ایران شد و آقای خاتمی اومد با یک گفتمان خاصی، هدفش تغییر در واقع اصلاحات در سیستم موجود، یعنی نظام ولایت فقیه جمهوری اسلامی. خوب دقت کنید دوستان، گفتمان اصلاح طلبی گفتمانی بودش که میخواست در واقع اصلاحات رو در چارچوب نظامی به وجود بیاره که به نظر من یک نظام غیر مردمی است، یک نظام ضد دموکراتیک هست و یک نظامی هستش که در واقع نتونسته در 40 سال گذشته به هیچ کدوم از اهداف سیاسی، اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی که انقلاب بهمن خواستارش بود دست پیدا کنه و همه رو به جهتی برده که شکست جامعه امروز نزار جامعه هست که امروز باش مواجه هستیم. این گفتمان پایان یافته است. اگر هنوز دوستانی باشن که فکر کنن که با این گفتمان در شرایط فعلی جامعه ایران حرفی برای گفتن و پاسخی برای بحران جامعه ایران دارن، این آب در هاون کوبیدن هستش. از این نقطه نظر من حتی اصلاح طلبانی که در واقع خیلیشون از پایه‌گذاران این جنبش بودن، خود آقای قربانی یکی از نمونه‌هاشه، همین مسابقه که خود شما بهش اشاره کردید خیلی روشن این مسئله رو مطرح میکنه. ببینید دوست عزیز، این اصلا حالا من صفت شخصی دارم صحبت میکنم، ولی به هر حال انعکاسی از باورهای دوستان و رفاقه کنن در حزب چپ ایران فدائیان خلق ایران هم هست. وقتی صحبت ساختار شکنی میکنیم یعنی که ما مخالف ولایت فقیه هستیم، نه فقط ولایت فقیه، ما مخالف این تجمعی که در سیستم های امنیتی ایران در سپاه پاسداران، ولایت فقیه، نمیدونم شورای به اصطلاح مجلس خبرگان و تمام بسانهایی که این نظام رو در واقع تشکیل، تمام ارگان ها و در واقع ابزار این حکومت و این نظام هستن. اینها بله ما مخالف اینا باید همشون منحل شن. اینا هیچ کدومشون برای منافع ملی ایران و برای ساختار دموکراسی جامعه ایران هیچ کدوم جایی ندارن دوستان عزیز. و این از این نقطه نظر بله بایستی ساختار شکن بود. اتفاقا باید ساختاری رو جایگزین اون کرد که در واقع مردمی است که منتصب بر منافع ملی است. هیچ کدوم از ساختارها، چه به اصطلاح شورای عالی رهبریشون، چه ولایت فقیهشون، چه مجلس خبرگانشون، چه سپاه پاسدارانشون، چه در واقع بسیجشون، و هیچ کدوم از این ارگان‌هایی نیستن که در خدمت دموکراسی و جمهوریت بتونن نقشی داشته باشن. اینها همه ارگان‌ها و ابزارهای و ستون‌ها و محورهای این نظام هستن که در واقع علیه جمهوریت و علیه دموکراسی و در واقع خواسته‌های مردمی حرکت کردن. و این در واقع ما باید خواستار تغییر و شکست اینها باشیم و جایگزین اینها باشیم. ولی معنیش لزوما فروپاشی که نیست که فروپاشی کشور، چون اتفاقا این بحثی که اتفاقا ولایون میکنن دوستان، جناب یعنی رهبر جمهوری خامنه‌ای رو میگه که اگر در واقع صحبت از یا خیلی از اصلاح طلبان میگن که اگر ما صحبت از این مسئله بکنیم تبدیل به سوریه میکنیم. در واقع کسی که ایران رو در تبدیل به سوریه میکنه اتفاقا نظام اسلامی و نظام ولایی ایران است و اصلاح طلبانی که با وحشت از این که این سیستم بشکنه و در واقع جایگزینش نیروهای واقعی در واقع جمهوری خواه باشن، جایگزینش بشه، اونا هستن که دارن در واقع مسئله سوریه شدن ایران رو در واقع ترویج و تبلیغ میکنن، نه اونایی که خواستار تغییر و جلودار بودن شرایط
شخم زدن ایران مثل سوریه هستن. در واقع این دو تا مسئله رو با هم دیگه قاطی نکنیم. من خیلی خوشحال هستم که دوستانی که از خود دوست عزیزمون یعنی که در یک دوره از در واقع دافعگران وحدت جمهوری خواهان بود، امروز با تغییر موضعش در این موقعیت که امروز توضیح داد قرار شد من بهش تبریک میگم و این به فال نیک میگیرم و فکر میکنم این پایه و قدم بسیار مثبتی هستش که در واقع دوستان در اجا برداشتن، به ویژه دوستانی که اون موقع در واقع خیلی سخت‌سرانه در مقابل وحدت جمهوری خواهان حرکت کردن و کارشکنی کردن. واقعیتش اینه که کارشکنی کردن. در حال من این رو به فال نیک میگیرم، ولی در این حال باید این نکته رو روشن بگم که در واقع مسئله‌ای که امروز در مقابل ما وجود داره مسئله جمهوری خواست. مسئله جمهوری خواهی محور اصلیش باید گذر از جمهوری اسلامی باشه. گذر از جمهوری اسلامی یعنی ساختار شکن بودن، یعنی که با این ابزارهای اصلی که محور اصلی این حکومت بوده باستی مخالف بود و در واقع جایگزینش رو چیز کرد. ما اول باید به این مسئله اعتقاد و باور داشته باشیم، مردم حرف ما رو قبول بکنن. این که امروز آقای قربانی به عنوان یکی از اصلاح طلبان امروز در به اصطلاح کمپ مخالفین قرار گرفته و صداش و انعکاس داره به خاطر اینکه از اون کمپ خارج شده دیگه، با بیان اصلاح طلبی با حکومت برخورد نمیکنه، صحبت از اصلاح ولایت فقیه نمیکنه، صحبت از این نمیکنه که در صحبت از تغییر قانون اساسی میکنه، صحبت از این حتی مسئله انتخاباتی که مطرح میکنه در چارچوب کدوم انتخابات، در چه چارچوبی میتونه انتخابات مطرح بشه، در چارچوب نظامی که در واقع همه قدرت‌های اهرم‌های اجرایی در دست خودش داره یا اینکه چگونه میتونه اصلا انجام بده. این مسائلی است که به نظر من درسته، من قبول دارم که باید این بحث‌های هم داخلی هم خارجی به این مسائل پرداخته بشه و به طور دقیقاً امروز در واقع با یک برنامه عمل جمهوری خواهان وارد پروسه اتحاد جبهه جمهوری خواهی بشه. به اعتقاد من این وحدت امروز میتونه مسئله نه اینکه من بهش باور ندارم، میتونه در یک مرحله مسئله باشه که مورد قبول ما هم باشه و نیروهای جمهوری خواهی هم باشه، ولی امروز اون مسئله که بیش از هر چیز دیگه‌ای میتونه زمینه ساز همکاری و همبستگی و گسترش همگرایی جمهوری خواهی باشه همین جبهه جمهوری خواهی است. دوستان از همینجا حرکت بکنیم و بعد مسائل بعدی رو در دستور کار قرار بدیم و یک به یک بهش برخورد کنیم. من وقتی بیش از این نمیگیرم. مرسی. ممنون از شما فرید عزیز. حالا کوروش، من مایک میدم به کوروش الان به زیر اسم منه ولی کوروش الان قرار صحبت بکنه. بله مرسی. خب من چند تا نکته دارم در مورد صحبتایی که شده، من به خصوص صحبتایی که فرید و آقای کردن. خب اولا که بحث‌های وحدت که تموم شده به قول یعنی منم موافق هستم. اول صحبت سر تشکیل جبهه هستش، جبهه جمهوری خواهان، و این بحث کلیدی و محوری هم بحث چند تا هستن. یکی این که آیا از کلیت نظام میخوایم عبور کنیم و آیا نظام اصلاح پذیر هست یا نیست. اصلاح ناپذیر نظامی اصلیه که بکنم مجموعه حجا بهش اعتقاد داشته باشه. دوم این که مرکز تحولات تغییر و تحول در ایران کجاست، آیا در درون ساختار حکومت جمهوری اسلامیه یا در بیرون از ساختار قدرت هستش، که بکنم جواب این جواب هم ما به عنوان حجا مرکز ثقل تغییرات رو در خارج از ساختار میبینیم و این رو اصلاح ناپذیر میبینیم. حالا گزار مسالمت‌آمیزی که ما صحبت میکنیم سر اینه که همونجوری که در بیانیه مقدمه بیانیه آجا هم اومده و همونجوری که میدونیم ما هم به اصطلاح مقدمه آجا هم منشور آجا و هم منشور افستار به عنوان سندهای پایه‌ای همبستگی جمهوری خواهان بهش قبول داریم. اونجا صحبت از تسلیم یا عقب نشینی نظامه که این در واقع اسمش میتونه بذاریم استراتژی تحول طلبی، در واقع فشار جنبش اجتماعی خیزش سراسری تا اینکه نظام تسلیم یا عقب نشینی. نظام هم نشون داده که اصلاح ناپذیر این نظام در عرض 20 سال گذشته در مراحل مختلف نشون داده شده، ولی تسلیم پذیریش هم نشون داده شده. یعنی در مقابل قدرت اونجایی که مجبور بشه نظام تسلیم میشه، عقب نشینی میکنه، یعنی امکان پذیره. در نتیجه این بحث که مثلا این بحثی که الان بحث ظریف دیگه‌ای که وجود داره، بحث دوستانه که در مورد مثلا انتخابات آزاد میزنن، این که باید انتخابات آزاد باشه، این که باید
احزاب سیاسی آزاد باشن، آزادی بیان، آزادی رسانه ها اینا به وجود بیاد و فشار باید به وجود بیاد اون آزادی ها متحقق بشه. سر این بحث این نیست. سر این بحث سر اینه که دوستانی که میگن که اولا که آجار متاسفانه من نمیدونم چقدر در به اصطلاح برخورد با ولایت فقیه و نهاد ولایت فقیه به اصطلاح پیگیر بوده در عرض چند سال گذشته. دومی که خود اصلاح طلبان به رهبری خاتمی مشخصه که استراتژیش تسلیم در مقابل ولایت و کاملا کرنش در برابر ولایت بوده. یعنی اصلاح طلبان درون حکومت و بخشی از بیرون حکومت در این استراتژی مقابله با ولایت فقیه رو قبول نمی‌کنن. بخشی از اصلاح طلبان پیگیر و مترقی مثل قربانی یا کدیور که در واقع گذار رو قبول می‌کنن، اینها طبعا اون رو هم قبول می‌کنن. یا بخش‌هایی که اصلاح طلبان جامعه محور، اصلاح طلبانی که معتقد به سازماندهی جامعه برای ایجاد فشار هستن، در نتیجه به اونها بحثی نیست. ولی اصلاح طلبان حکومتی و تمام نیروهای در اون حکومت هستن در فساد شریک هستن، در قدرت طلبی شریک هستن، در گانت‌ها شریک هستن. خود این دولت اعتدالی آقای مثل روحانی همین چند ماه گذشته شما توجه کنید 20 میلیون دلاری که برای واردات وارد شد، آخرین خبری که امروز اومده اینه که چندین وزیر دولتی و بخشی از مدیران در این بازی که خودروسازان داشتن شرکت داشتن. یعنی از این 20 میلیون یه بخش کلانی دوباره دزدی شده و برده شده که این مدیران ارشد حکومتی و وزارتخونه ها درش دست دارن. این بخش اعتدالگرا و اصلاح طلب حکومت هستش که در فساد دست داره. در نتیجه زیاد با و خود این مجلسی هم که فراکسیون امید درست شد، خب نه صادقی و یکی دو نفر دیگه واقعا اصلاح طلب واقعی نیستن. البته همیشه خوبه که اصلاح طلبان بیان و اون توسعه سیاسی و افشاگری رو بکنن، خیلی عالی، ولی از طریق تسلیم شدن به ولایت فقیه و در درون این ساختار شما توجه کنید، شما دوباره استراتژی انتخابات آزاد رو میذارید جلو، انتخابات آزاد بدون نظارت استثبابی. آیا در این زمان حتی اگر که امکان پذیر نیست بدون حذف ولایت فقیه، چرا کنه بدون حذف ولایت فقیه آیا انتخابات آزاد ممکن هستش بدون نظارت استثبابی؟ اگر چنانچه حتی میگم به اونجا هم برسیم، شما میتونید بیاین بحث بکنیم که از دید اقتدارگرایان این گذاری که و ما و شما بهش به اصطلاح معتقد هستیم بدون خشونت بخشی از اقتدارگرایان و هسته اصلی قدرت آیا واقعا امکان پذیر هست؟ منظور من این نیستش. یعنی به هر صورت در این استراتژی باید ما از طریق ایجاد خیزش اجتماعی، خیزش سراسری، سازماندهی اونها رو مجبور مقاومت کنیم. در این خب طبیعیه که نیروهای انتظامی، ارتش و بخشی از سپاه و بخشی از اصلاح طلبان پیگیر باید همراه باشن که از اون طریق جلوی خشونت گرفته بشه. ولی توجه داشته باشیم که با مثلا گل و بلبل ولایت فقیه رو نمیشه حذف کرد. با گل و بلبل حتی انتخابات آزاد در این نظام انجام نخواهد شد بدون فشار واقعی و انقلاب به نوع انقلاب آرام و که در واقع هم خیزش سراسری سیاسی مردم هستش که سازمان یافته هستش. البته چون اگه سازمان یافته نباشه واقعا به شورش کور تبدیل میشه. بدون اون آیا واقعا تغییری ممکن هست یا نه؟ دوستان به گدی قربانی گفتن خب شما معتقد به تغییر در، البته امیدوارم در تغییر در قانون اساسی هست. من میدونم تا اونجا که میفهمم مقدمه بیان شما هم تغییر به حسب نهاد ولایت فقیه بود و همین که یعنی ولایت فقیه به عنوان بزرگترین مانع استبداد میدید و همین که تغییر قانون اساسی و کلیتشو توجه کنید. الان هم شما رو دارید رکنت و زیاد شخصیش کنم سر این نهاد رکنت داشته باشیم. شما در بیانیه مقدماتی آجا مطرح میشه که حتی همه پرسی برای تغییر کلیت قانون اساسی، برای جلوی دین از جلوی عبور از نظام. در نتیجه این که ما حالا رابطه ما با اصلاح طلبان، جمهوری خواهان با اصلاح طلبان چی میخواد بشه اون بحثی جداست. ولی آیا واقعا ما باید راهبردهایی که اصلاح طلبان داره مطرح میکنن، مثلا همین بیانیه 300 نفر برای نجات ایران، یعنی است
بیانیه قربانی هم برای نجات ایران یه بیانیه هستش. خب کدوم رو متمایل به کدوم طرف میشیم؟ اونی که اصلاح طلبان مثل مطرح کردن یا اونی که به اصطلاح قربانی داره مطرح میکنه؟ من صحبتم تمام شد. مرسی. من صدام اگه هست دو بدین. صدام هست؟ بله. خب حالا سخنرانان رو تا حد معینی مجاز کردیم که از هم سوال بکنن، گفتگو داشته باشن. حالا از کاربرا میخوایم، از کاربرایی که در وهله اول، دور اول، کسایی که میخوان سوال بکنن از سخنران‌ها دستاشون رو بلند کنن بر حسب اینکه چه تعدادی سوال دارن وقت بهشون میدیم سوال و یک کامنت کوچیکی افهم بکنن. ولی دور بعدی دوری خواهد بود که به کاربران وقت میدیم برای نظر. من فرهاد روحی اسمان زدن. من تو رها میکنم جناب فرهاد، شما 1 دقیقه میخواین چیز کنیم اسمانتون رو که زدین صحبت کنیم. من وقت میدم، هم وقت پاسخگویی میدم، هم رفیق یدی میدم و هر کسی دیگه که بخواد جوابگو باشه سوال داشته باشه چیزی. جناب فرهاد شما مایکو بردارید لطفا. سلام بچه‌ها، خسته نباشید همگی و سخنرانان و دوستان. من با سخنرانان صحبت نمی کنم. افنو زدم، خطابم به گرداننده جلسه است. لطفا الان ساعت 8 شروع کردید، حالا نمیدونم دقیقا که شروع کردید، 2 ساعت گذشته دوباره 1-2 سوال بکنیم کامنت بذاریم، اونم با 15 نفر که تو جلسه هستن. پیشنهاد به دفعه اجازه بدید بحثمون رو انجام بدیم دیگه. یعنی هر کسی که وقت میگیره، حالا 3 دقیقه 4 دقیقه 5 دقیقه شما تصمیم میگیرید، وقت بدید و اجازه بدید که بحثمون رو طرح بکنیم دیگه. توی جمع 15 نفره که جلسه 200 نفره نیست که بخوایم به اون شکل پیش بریم. پیشنهاد میکنم به هر حال اگر میپذیرید در خدمتتون باشم. مرسی. به هر حال الان نگاه میکنیم که چند نفر میخونه چیز کنن، وقت بگیرن، بر اساس اون میتونیم همین کاری که فرهاد گفت فرهاد چیز کنه. و امیدوارم در حال حاضر برای کسی که بخواد صحبت بکنه به یدی میدم که بخاطر اینکه هم کوروش و هم فرید مسائل رو در مقابل بحث‌های یدی قرار دادن که یدی هم اگر خواست مثلا توضیحاتی رو بده یدیه. پس نفر اول من یدی است. با سلام مجدد. یدی محبت کرد من نوشته که شاید منم در واقع کاری که میکنم خوبه که یدی بهش پاسخ بده، ولی خب خطابم بیشتر با دوستانمون فرید، اشکان و کوروش هستش. اولا ممنون از این جلسه، ثانیا تلاش میکنم خیلی خلاصه تر بکنم که به 7 دقیقه نرسه. مبنا و سوال اصلی این جلسه در واقع همکاری جمهوری خواهانه. من قبل از اون چون بحث‌های اساسی مطرح شد و ظاهرا هنوزه ما این به اصطلاح بحث‌های پایه‌ای رو به عنوان اینکه امکان همکاری هست یا حد گستردگیش چقدر هست پایه قرار دادیم یا دوستان قرار دادن، به هر حال دوستانمون بلخص اشکان و کوروش احتمالاً به اون میپردازم. من شخصا عضو اتحاد جمهوری خواهان هستم، از ابتدا بودم. خودم را اصلاح طلب میدونم، شدیداً اصلاح طلب پیش از 2 خرداد هستم، به این معنا که اصلاح طلبی من با 2 خرداد 76 و انتخاب محمد خاتمی شروع شده و نه با فردا محمد خاتمی هم بشه هر اتفاقی براش بیفته و به هم نظری برسه. من در مسیر اصلاح طلبی که بشه اعتقاد دارم به اصطلاح پی خواهم گرفت، مگر اینکه به نتیجه برسم که غلط بوده این مسیر. دوم این هستش که اصولا نیرویی که میخواد در راه مسالمت آمیز تحول جدی در کشور اتفاق بیفته نمیتونه این کارو بکنه مگر از راه اصلاحات. به نظر من یکی از خطاهای جدی
و اشتباهات یا غلط‌های مصطلحی که در بین جنبش ما در واقع وجود داره، بالاخص در بین جمهوری خواهان، این هستش که اصلاح طلبی و مساوی میدونیم با مثلا محمد رضا عارف یا محمد خاتمی، با اینکه به خصوص در بحث‌های ماه‌های اخیر خود دیگه ایدئولوگ از سعید حجاریان گرفته تا علوی تبار تا تاج‌زاده تا دیگران تا دوره خردادی‌های معروف همگی گفتن اولا اصلاح طلبی مساوی اصلاح طلبان نیست. دوما اطلاع دارید که تعداد خیلی زیادی از جوانان اصلاح طلب و همچنین از به اصطلاح چهره‌های شاخصشون از محمد رضا خاتمی گرفته تا دیگران اعتقاد دارن که استراتژی اصلاح طلبیشون نیاز به اصلاح جدی داره. بالاخص بعد از به اصطلاح اعتراضات وسیع دیما این بحث جدی‌تر مطرح شد، ولی از خیلی قبل‌تر این موضوع همیشه مطرح بود. مسئله سوم این هستش که ما به مسابقه جمهوری خواهان، من شخصا اعتقاد به همان جمهوری دارم که آقای قدیانی نوشت، یعنی یک جمهوری تمام عیار سکولار دمکرات مبتنی بر حقوق بشر. اعتقاد دارم نتیجه استراتژی یا راهبرد اصلاحات به چنین جمهوری ختم میشه. به نظرم بنا به تجربه به این رسیدم که آقای خامنه‌ای که رهبر جمهوری اسلامی و ولی فقیه هست و اصولیان و مخالفان اصلاح طلب ایران، یا بهتره بگم دوی خردادی ها، من هر جا از اونها صحبت میکنم ترجیح میدم اصطلاح دوی خردادی رو به کار ببرم، یا دوی خردادی ها اون برداشتش از با دقیق تره، برای اینکه آقای خامنه‌ای مخالفت جدیش با اینها از زمانی که آقای خاتمی رئیس جمهور شد هر 9 روز یک بحران از حکم حکومتیش برای اینکه لوایح دوگانه اصلاح مطبوعات و قانون انتخابات به بحث مجلس ششم و تصویب گذاشته نشه و تمام این مسیری که توی این مدت طی کردیم و مثالاش هزاره، او بهتر فهمیده از ما که اصلاحات یا از بخشی از ما که اصلاحات به استحاله نظام و تغییر ماهیتش می انجامه. او میدونه که دوگانه جمهوریت و ولایت در مقابل هم در ادامه اصلاحات به در واقع تقویت جمهوریت و پیروزی نهایی جمهوریت و تضعیف ولایت و بعد حذف ولایت می انجامه. بنابراین در هدف، یعنی در هدفی که ما میخوام بهش برسیم، به نظر من از مصطفی تاج‌زاده گرفته حالا آقای قدیانی اینا که به جای خود تا ماها هدف داریم، میمونیم که حالا راهبردمون استراتژیمون تو این مسیر چیه. اگر شما فردا بگید که من میخوام شعارمون رو، همین بحث ما درون خودمون تو لیست عمومی داریم که برخی از شما عزیزان عضو اون لیست هم هستیم، در جریانش هستیم، اگه شما بگید که فردا من میخوام شعار القا یا لغو ولایت فقیه رو تو دستور روز جنبش بذارم، من قطعا با شما مخالفت میکنم. من اعتقاد جدرم که طرف مقابل اصلا چرا فراکسیون ولایت مدار تشکیل میشه، چرا هر بار که آقای خامنه‌ای میخواد سخنرانی بکنه اون جماعتی که شعار میدن مرگ و ضد ولایت فقیه میگن. اگه کل حکومت با ولایت فقیه مسئله نداره، اونا ضد ولایت فقیه رو به کی پس دارن میگن؟ ما که بیرونیم، که با ما که طرف نیستن، اونا با خودشون طرفن که این شعار رو میدن. بنابراین در ماهیت امر و در این که این مسیر به اون جامعه انجامه من اعتقاد راسخ دارم، مگر اینکه به شکل مسالمت‌آمیز نباشه. این که فلان نظام اصلاح پذیره، این عین همون اشتباهی که در زمان شاه انجام میشه. در مورد انقلاب لطفاً داریوش جان ببخشید،
یه دقیقه قبلش به من اخطار بده. من امیدوارم که زودتر تموم کنم، ولی چون بحث گسترده بود اجازه میخوام که شاید مجبورشم 6-7 دقیقه مصاحبه کنم. اون موقع بعد از انقلاب به خصوص در 15-20 سال اخیر تعداد زیادی از انقلابیون اون زمان که من خود 14 سالم هم تموم نشد و مرسی داشتم، اعتقاد داشتن که در تنها راه سرنگونیه. بعدها که جلوتر اومدیم گفتن ای کاش شاه صدای انقلاب مردم رو زودتر میشنید، ای کاش بختیار زودتر میآمد، ای کاش اصلاحات بختیار زودتر صورت میگرفت و که حکومت به دست که بخششون در واقع مرتجعین مذهبی بود نیافته. ولی این امروز هم اگه ما بخوام جنبش مسالمت آمیز پیش ببریم یعنی چی؟ اگر این امکان وجود نداره یعنی چی؟ من سوالم از فرید، اشکان و کوروش پارساست. اگه امکان این تحول به لحاظ مسالمت آمیز وجود نداره پس چگونه میخوان بکنید؟ چرا پس ما شعار مسالمت آمیز میدیم؟ تفاوت جدی ما با بخشای دیگه، چه اونایی که به اتکای نیروی خارجی میخوان تحول ایجاد بکنن، چه سرنگونی طلبان، دقیقاً حالا برخی را اسم تحول طلب میزنن. اگر تفاوت تحول طلب در اصطلاح رایج اینه که تحول طلب میخواد جمهوری تمام برسه، من تحول طلبم، ولی به نظر من اصلاحاتی که من ازش دفاع میکنم به همون نتیجه میانجامه. در امروز به نظر من ما به وسیع‌ترین همسویی و هماهنگی جبهه احتیاج داریم که روحانی رو کرد رئیس جمهور. یعنی حتی معلوم نیستش که این دولت 4 سالش رو بتونه تموم بکنه. توی ایران و خارج ایران بحث سر این هستش که یه نظامی مقتدر بیاد و حکومت یه پارچه بکنه. تلاشی که در زمان احمدی نژاد اینا انجام دادن، ولی تناقض ذاتی این نظام، حتی احمدی نژاد منتخب وقتی میاد سر کار در تضاد قرار میگیره با ولایت. یعنی در بحث این تضاد رو داره و این تضاد یا به این منجر میشه که ولایت تمام و کمال میگیره که در اون صورت انسداد کامل رخ میده و دیگه جایی نمیمونه برای اصلاح، یا برعکس نیروی جمهوریت تقویت میشه و اینطوری این تحول انجام میشه. گام به گام و تدریجی هم نسبی نسبت به تحول یک باره به کار میره، نه اینکه حالا قراره 1 ماه طول بکشه یا 5 سال طول بکشه. آیا عقبگرد داشته؟ البته که داشته. آیا این دولت رادیکالتر یا مترقی‌تر از دولت اصلاحات؟ خیر. ولی این تحولی که طرف مقابل قدرت زیاد بوده. اتفاقا یکی از بزرگترین اشتباهات ما، همه ماها به دول خردادیا در انتخابات 84 این بود که چند تکه شدیم و همین نظری که امروز داریم میدیم اون موقع دوستان نزدیک خود منم میدادن و گفتن در انتخابات شرکت نکنیم. حتی اون موقع گفتن کروبی و روحانیون مبارز میرن اون طرف، بخشی از اصلاح طلبا میاد طرف تحول طلبا قوی میشن، ما میریم همش رو میندازیم بیرون. کروبی طرف ما اومد و اون اتفاقی که اونا گفتن نیفتاد، انشاء تو ما باعث شد احمدی نژاد ببره. کشور بحران جدیه و فشار بین‌المللی اینو دوچندان کرده. بنابراین امروز سیاست موضوع 100 بار بیشتره. متاسفانه نرسیدم به بحث جمهوری خواهی. من پیشنهاد دارم که خیلی راحت تر از اینا فقط عنوانش میکنم، ببخشید درستان فقط یه شبکه خیلی بازتر، نه به شکل سازمان خیلی سفت و سخت، ما بتونیم خیلی خیلی وسیع‌تر کنار هم دیگه قرار بگیریم و این بحثا رو که تو همه ما جریان داره تو اون جریان واحد پیش ببریم. ببخشید که بیشتر صحبت کردم، عذر میخوام. بله مرسی. اگه صدای من میاد یه 2 بدید لطفاً. اگه صدای من هست. بله خب یکی از مشکلاتی که اصولاً
ما داریم همین مسئله است که جناب روحی خیلی روشن مطرح کردن در گفتمانشون، که در واقع مسئله گذاری که مطرح میشه. خب من باید اینو توضیح بدم. اون چیزی که ما به عنوان مسئله گذار مطرح میکنیم و اونایی که معتقد مسئله گذار هستن اصلا دیدشون این نیست که از چارچوب نظام حاکم و نیروهایی که در واقع این نظام رو تشکیل دادن، حالا چه اصلاح طلباش باشن چه غیر اینا، این نظام در واقع تغییر میکنه و با تغییر قانون اساسیش و نمیدونم فلانش و انتخابات آزاد برگزار میکنه و بعد در این پروسه یک پروسه اصلاحی خواهد بود و این نظام در واقع کنار میاد. نظام ولایت فقیه دوستان از قدرت به خودی خود کنار نخواهد رفت. تنها چیزی که این نظام رو از موقعیت خودش خلق خواهد کرد قدرت سیاسی است. تا زمانی که نیروهای سیاسی به این باور نداشته باشند که نیروهایی هستن که میدونن این قدرت سیاسی رو بر بستر اعتراضات مردمی، بر بستر در واقع اعتراضات سیاسی و معیشتی که در جامعه وجود داره، اینها رو در واقع بر این بستر قرار داشته باشن، این نیرو نخواهد تونه. اگه این باور رو به خودش نداشته باشه قدرت تغییر نظام ولایت فقیه رو هم نخواهد داشت. این خیلی چیز روشن است. این فقط حرف من نیست جناب روحی، این حرف من نیست. در دیکتاتوری پینوشه ببینید شما مسائلی رو مطرح میکنید که مسائل معل فارق هستن. اصولا میزانهایی که در چارچوب دیکتاتوری هایی که مثل پینوشه شما ازش صحبت میکنید خیلی متفاوت است با یک نظام ایدئولوژیکی که بر بستر اصلیش نظام اسلامی و ایدئولوژی اسلامی و در واقع در اساس خودش مسئله به عنوان یک حکومت شیعه در منطقه داره پیش میبره. نظامی که بر اساس صدور انقلاب خودش در همون ابتدای انقلاب حرکت کرد و کشور ما رو در آستانه قرار داد که از همون ابتدا در تخاصم و در واقع تضاد با تمام جامعه جهانی قرار داد، چه دوست چه دشمن، در واقع از همه فرصت‌هایی که در دوره‌های مختلف بود این فرصت‌ها رو سوزاند و نتونست شرایطی رو به وجود بیاره که این شرایط بتونه شرایطی باشه که بتونه نیروهای دیگری رو هم در درون خودش بپذیره و در جهت به اصلاح حرکت کنه. امروز حتی تصادفی نیست که کسانی همچون آقای حجاریان که از تئوریسین های در واقع همین جنبش اصلاحات هست بودن که از 2 خرداد آغاز شد و در واقع از پایه‌گذاران این حرکت بودن، امروز حتی ایشون معتقد هستش که مسئله شرکت در انتخابات برای ایشون یک اصل یا همه جانبه نیست که در انتخاباتی در چارچوب نظام شرکت کنه. حتما شما بیاناتش رو در مسابقات اخیرش گوش کردید و دیدید و صحبتاش رو خیلی روشنه. من تعجب از اینه که دوستان ما در ارجاء حداقل جناب روحی و ایدی حداقل تا شنیدم حتی اینو مطرح میکنه، آقای روحی مطرح کردن که ما از همین چارچوب جبهه‌ای که روحانی رو به قدرت رسوند باید استفاده کنیم که تغییر و اصلاحات در این حکومت به وجود بیاریم. خب این یک توهم است دیگه. من نمیدونم در مقابل این توهم چگونه. خب اینو شما گفتید آخه این برداشت من، شما گفتید همون جبهه‌ای که روحانی رو به قدرت رسوند، یعنی گفتید و نگفتید. یعنی این جبهه یعنی اون چیزی که روحانی رو به رئیس جمهوری رسوند در واقع اصلاح طلبان و در واقع بسیج اصلاح طلبان بود. امروز اصلاح طلبان، حالا شما توضیح خودتون رو بدید ببینیم تفاوت درک ما در چیست. ولی اونجایی که تفاوت درک ما آشکار هست اون هست به نظر من که آن چیزی رو که ما بر اساس مسئله به اصطلاح گذر از جمهوری اسلامی و این مطرح میکنیم نه بر پایه مناسبات درونی گفتمان اصلاح طلبی که آقای روحی خودشون رو با اون هم در واقع چیز میکنن همراه میکنن، بلکه ما بر اساس در واقع اعتراضات عمومی و در واقع همونطور که گفتن فروپاشی سیستمی که در واقع نظام بر پایش استوار شده. حالا شما به هر اسم میخواید اون بذارید، مسئله این هستش که فقط خواسته ها و گفته های ما نیست که تغییرات رو ایجاد میکنه. در واقع تغییرات و خواسته های نیست خودش رو در واقع دیکته میکنه به نظام های سیاسی و اجتماعی و در واقع این هستش که اون نیروی رو، اون قدرت سیاسی که ازش صحبت کردن باعث میشه که در واقع بتونه در جایگاهی قرار بگیره که بتونه حکومت وادار به عقب نشینی کنه. عقب نشاندن حکومت در پای میز مذاکره نیست به نظر من. امروز در کف خیابان است. امروز اون چیزی که میتونه حکومت رو
حکومت ولایی رو دستگاه امنیتی متمرکزش که هنوز قدرت سرکوب داره، همونطور که گفتم به طور متمرکز هم داره، عقب نشینی میکنه، بالا رو عقب نشینی میکنه، فقط و فقط نیروی سیاسی است که در کف خیابان است. پس نیروهای اصلاح طلبی که به این رسیدن از این گذر کردن. دوستان نیروهایی که در ایران هستن و همونطور که آقای روحی گفت به درستی مسائل و مناسبات اقتصادی سیاسی رو میفهمن، از این مسئله گذر کردن و هزینه‌های سنگینی هم دادن، مثل آقای نوریزاد، مثل آقای ملکی، مثل آقای قدیانی و غیره. این حرف و بسیاری از فعال بشر و فعالین مدنی جامعه ایران از این مسئله گذر کردن و جمعیت میلیونی ایران از این مسئله گذر کرده، ولی چون اونا به هر حال قدرتی برای این ندارن که جایگزینی برای این حکومت بذارن، در نتیجه اعتراضات صورت میگیره و بدون نتیجه بعد از سرکوب‌هایی که متمرکز طرف حکومت صورت میگیره در واقع برای دورهای خاموش میشه. ولی این مسئله ادامهش نامحدود نیست. من توضیح دادم تو بیانات اولیه‌ام که امروز اون چیزی کمر این حکومت و این نظام رو خواهد شکوند در واقع مسائل اقتصادی است و این هستش که مسئله است که امروز مسئله برجام و کشیدن و مشکلاتی که خارج شدن آمریکا از برجام ایجاد کرده که عملاً انعکاس مضاعف خواهد داشت در اقتصاد و سیاست ایران هست. اون چیزی است که امروز نیروهای جمهوری خواه باید اینو بفهمن و درک کنن. برای ما چه بخواهیم چه نخواهیم در شرایطی از نظر سیاسی قرار گرفتیم، از نظر بین‌المللی، که ما میتونیم امروز در این شرایط در واقع نذاریم نیروهایی که در واقع با خواسته‌های دخالت خارجی و با دیدگاه‌های در واقع که بر مبنای منافع ملی ایران استوار نیست بخوان از این به اصطلاح آب گلالود ماهی بگیرن. برای اینکه این کار نشه ما باید به خودمون اعتقاد داشته باشیم در وحدت. اگر بخوایم با این اعتقادات متزلزلی که من شنیدم بخوایم حرکت کنیم، هرگز جبهه جمهوری خواهی نخواهد تونست آلترناتیوی برای این نظام باشه. بلند جبهه جمهوری خواهی اهمیتش در این هست که در واقع با فهمیدن مسئله اینکه نظام سیاسی ایران یک نظام متشکل و منسجم نیست علیرغم تناقضاتی که در خود داره. درست میگید شما وقتی اینا میگن مرد بر ضد ولایت فقیه، فقط گفتمانشون با ممکنه با ما نیست و در درون خودشون هم هست. مسلماً اینا با خودشون تناقض و تضاد دارن، ولی تناقض و تضادشون در چی؟ اصلاح طلبان حکومتی تمام دعواشون در واقع در گرفتن سهم بیشتر در قدرت بود و هست. همین انتخابات آقای روحانی نمونه خیلی بارز این بود در دور دومش. برگشتن آقای روحانی از قول و قرارهایی که در واقع در دور اول هم داده بود و در دور دوم به مراتب به طرف راست‌تر رفت، هم از این نظر باید به مسئله نگاه کرد و در واقع مسئله رو توضیح داد. من خلاصه میکنم، دوستان دیگه هم که در اجلاس هستن در تالار هستن سخن بگن و در واقع بگن، چون نمیخوام متکلم وحده باشم در مقابل صحبت‌های آقای روحی و آقای مسئله مهمه که اتفاقا در جبهه جمهوری خواهی اون مسئله‌ای بایستی در کون و محورش قرار بگیره که همونطور که گفتم مسئله گذاری که توضیح دادم آقای روحی، گذار بر اساس و منطبق بر اعتراضات مردم و در کف خیابان، یعنی بر استناد باشه بر مردم و بر مسائلی که امروز در ایران مطرح هستش و بر این اساس باید صورت بگیره، نه گذاری که شما میخواید گام به گام در چارچوب نظام موجود پیش برید و این امیدو داشته باشید که به جهت انتخابات آزاد هم اینو به شما رو برسونه. خب ببینیم 40 سال این کار کردید و نتیجه نگرفتید و من فکر میکنم فرصت دیگه باقی نمونده برای نیروهای سیاسی که فکر کنم از این دیدگاه میتونن حرکت کنن. از من تمام. بیادی جان شما میتونی صحبت بکنی، من 7 دقیقه صحبت کن، بعد از اون من دست ما بلند کرده بودم که واسه کوروشه، بعد از اون جناب آقای کبیر و فرهاد وقتشونه. الان بس شما یاری جان شما صحبت. سلام عرض بکنم، امیدوارم که صدای رو داشته باشید. عرض کنم خدمت شما این موضوعی که هست در رابطه با توضیح کوتاه اول بدم اونجایی که دوستمان کوروش راجع به بیانیه در درستی گفتن در بیانیه اجاب ولایت فقیه لقمانی و سد راه دموکراسی خواهی میدونه خواهان تغییر قانون اساسی هست که برای رسیدن به این هدف اشکال مختلفی رو از جمله انتخابات آزاد، رفراندوم و مقاومت مدنی رو مد نظر داره و در مقدمه اونجا هم معتقد است که جنبش به اصطلاح دموکراسی خواهی فرد
بنبست اصولگرایان و اختراعگرایان مانع رسیدن به دموکراسی شدن، چیزی که برای در اختیار همه هست میتونن نگاه کنن. این واقعیت ماست، بله به درستی هست، وجود داره و ما این مطلب رو در اجا با آیه و غیر قابل تفسیر بودن و غیر قابل تعبیر بودن یا برداشت متفاوت ازش کردن رو نداشتیم که میتواند در هر کدام از هماهای اجا این یا آن نقطه در سیاست در قطعنامه‌های سیاسی اجا خودنمایی بکنه که آخرین بار فکر کنم در همایش پنجم باز در قطعنامه سیاسی اجا گفته شده است که کمابیش در همامیزی دین و سیاست به اصطلاح و تبعیض باعث و این جمله رو نمیتونم بگم الان یادم نیست چون نتونستم الان سریع برگردم به قطعنامه رو پیدا کنم، مانع هست برای رسیدن به دموکراسی و تغییر و تغییر در جامعه. این آخرین باری بود که فکر میکنم در قطعنامه سیاسی به این شکل گنجانده شد. در قطعنامه ششم و هفتم شاید به شروع دیگری آمده این موضوع که این دقیقاً این موضوعات برحال در هر دوری با توجه وضع و افزایش به اصطلاح گرایش‌های سیاسی درون اجا در همایش‌ها خودش رو نشون داده یا خودنمایی کرده سیاستگذاری بعدی اجا رو. ببینید اون واقعیت که وجود داره، شما الان صحبت دوستمون فرید رو شنیدید، این یکی از نظرات درون اجاست. در درون اجا مثل تمام سازمان‌های دیگر من فکر نمی کنم که در درون حجا هم گرایش یا نظراتی سوای از ما وجود داشته باشه. این که بگویم من فکر کنم تا اونجایی که در گذشته یادم هست و حضور داشتن بیشتر بین بچه ها و خوشبختانه در ماه آینده در همایش شما حضور پیدا میکنید، مهمان شما خواهیم بود، بیشتر اونجا باید آشنا بشیم، بیشتر با نظرات فعلی یا درون حجا. این نظرات این وجود داره، در حزب چپ همچنین نظر وجود داره. منی که با شما دارم صحبت میکنم عضو حزب چپ ایران هستم، پرانتز فدائیان خلق ایران و سندی که ما از طریق دوستمون آقای احمد پورمندی ارائه کردیم به نام سند سوسیال دموکراسی 30% آنها رو در حزب چپ به خودش جلب کرد. این هم برای آشنایی بیشتر شما با چنین نظراتی. پس چنین نظراتی در همه جا هست، در حزب چپ ایران هم هست و 30% رأی آورد. این که ما بگوییم در درون اجا، حالا ولی که ما در اجا موافق و توافق کردیم که آنچه که در بیرون موضع گیری میکنیم با حد اکثر توافق باشه. ما برای رعایت نظرات گوناگونی که در درون اجا وجود دارد، امروز من جمله یکی از نظراتی که بیش از هر چیزی در درون اجا در بحث‌های سیاسی ما وجود داره و خودش رو بارز داره میکنه و چند ماهی پیش شروع شده، این است که مطرح میکند برای شفاف سازی چهره اجا، برای شفاف سازی سیاسی اجا ما باید لغو ولایت فقیه رو برای دموکراتیزه کردن حکومت در همین جمهوری پیش و افراد شناخته شده هم پشت این نظر وجود دارند که این افراد نه خواهان تغییر در رفتار رهبری هستند و نه آنانی که مثل من در میانه وجود آقای فرید روی نظرات میشه. پس این نظر میتواند این گفتمان جدا از آن که خواهان همدایی و همداهی بیشترین به اصطلاح دیدگاه‌های جمهوری خواهی در جبهه مشترک جمهوری خواهی هست، ولی معتقد است برای رسیدن به چنین منظوری اتحاد جمهوری خواهان ایران بیش از هر چیزی
تکلیف خود را با ولایت فقیه که عمده‌ترین راه و مانع برای دموکراسی ارزیابی می‌کند را مشخص بکنه و شفاف سازی بکنه. آن هم عرض کنم خدمت شما الغای ولایت فقیه برای دموکراتیزه کردن نظام جمهوری در ایران. خب شما می‌دانید که دوستان دیگری معتقد هستند، من این خود شفاف توضیح میدم قشنگ در جریانات قرار بگیرید، دوستانی هم معتقد هستند که ولایت فقیه ستون خیمه جمهوری اسلامی ایران است و شما وقتی که میگویید الغای ولایت فقیه یعنی سرنگونی جمهوری اسلامی ایران. لذا چنین شعاری بخشی از نیروهای همسو در داخل ایران را از ما دور می کند و نیروی معتدل و محافظه‌کار جمهوری در درون جمهوری اسلامی رو که به اصلاحات در ایران معتقد دارند را از تشریح و عمل مشترک با ما دور میکنه و ثقل اصولگرایی و ولایت خواهی رو بیشتر محکم میکنه و هسته سخت رو سخت‌تر میکنه. لذا برای آنکه ما به اونجا نرسیم چنین رو بدیم، پس بیاییم شعار لغو نظارت استثبابی کردن فضای سیاسی و انتخابات آزاد رو مطرح بکنیم. ببینید این که در کدام یک از این جاها قرار دارن اون رو در درون کمیشه قرار بدیم بهش کاری نداشته، چون من دارم امروز چون جلوی من گذاشته شده از اعضای هیئت سیاسی اتحاد جمهوری خواهان ایران آنچه که در اینجا هست من مطرح میکنم. اگر من جلوی اسم خودم چنین موضوعی رو نداشتم شاید بحث رو دیگه مطرح میکردم یا اون چیز رو که شاید امروز به نظر من هست رو مطرح میکردم، ولی اون چیز رو که امروز در درون ما وجود دارد من دارم این اون رو مطرح میکنم و واقعیت بران است که در تمامیت دیدگاهی که مطرح بکند عبور از جمهوری اسلامی یعنی به مفهوم ساختار شکن یعنی چی؟ یعنی به همریزی دستگاه دولتی، به هم زدن ماشین دولتی یعنی انقلاب. چنین چیزی رو چنین نظری در اجرا شاید اگر به اندازه انگشتان دستم برسه من نشنیدم طرح چنین مسائل رو چه در بحث‌های سیاسی چه در درون شورای هماهنگی اجرا یا در درون هیئت سیاسی. ولی که نظری که معتقده ولی اون نظر که روز به روز چهره نمایی میکنه میگوید اصلاح طلبان حاضر به اون نیستن که در کف خیابان ببینن مردم رو، ولی تحول خواهان اجاب از کف خیابان فراری نیستن. کف خیابان را هم بخشی از کف خیابان را هم برای رسیدن به خواستهای دموکراسی خواهی، برای لغو ولایت فقیه و دموکراتیزه کردن ساختار سیاسی و اساسی یا حداقل تغییراتی در اساسی برای تقویت بخش جمهوریت نظام مورد پذیرش قرار دارد و از اون فراری نیستند و تحول خواهان را و خود را جزء تحول خواهان ارزیابی میکنند و آن دسته از اصلاح طلبانی که به قدرت چسبیدند و به بروکراسی که اصلاح طلبان معتدل محافظه‌کار را به عنوان منشأ عمل خودشون قرار نمیدن. امروز درک ما برخورد ما نسبت به اصلاح طلبان امثال مثل عارف و دیگران
که به عنوان معتقدین و محافظه‌کاران مطرح هستند رو ما نگاهی به اونها رو بعضا به این صورت می‌بینیم که به برخی از قسمت‌ها به آچمز کردن رسیدن، برنامه‌ای برای حل مسائل ندارند. ما نگاهمان به آن بخش اصلاح طلبان است که به تحول خواهان می‌پیوندند. متشکرم. اگر کسی مایل باشن که مایل باشن که صحبت بکنم و همینجا هم یه سوال مطرح میکنم و همین چیزهایی که دارم میبینم دارم میشه که کسی توضیح بده از این دوستان که بر چه پایه و مبنای دوستان نشستن که جبهه جمهوری خواهش میدن و این که کلی که گذر مسالمت آمیز میخوایم بکنیم و در آینده فلان بکنیم، این خب یه چیز خیلی کلی، خیلی نیروها میتونن بگن. ما نمونه‌ای که تو ایران داریم، جبهه‌ای که قبل از 28 مرداد شکل گرفت، خواهان گذر از نظام هم نبود، روی در شکل فضای باز سیاسی و نیمه دموکراتیکی داشتیم، احزاب سیاسی داشتیم، جبهه ملی تشکیل شد، دوتا از محورهای اصلی جبهه هم چیزی بود، ملی کردن نفت، انتخابات آزاد، اینطوری بود. الان من میخوام ببینم که این فضایی که تو ایران هست الان زمان که بود و وجود احزاب اون موقع اینجا، الان این به نظر من یه خورده این چیز علاوه به نظر میاد که بیشتر این جبهه‌ای که داره شکل میگیره چیز در راستای آلترناتیو تا مثلا چیز کاربرد سیاسی عملی چیزی داشته باشه. یعنی خود مردم بحثایی که میبینم، بحثایی که فرهاد و جدی دارن میکنن و بحثایی که کوروش و فرید میکنن، یه از دو تا مقوله ظاهرا متفاوتیه. این جبهه‌ای که میخواد شما باید شکل بدین در چیز راستای عملی به نظر میاد که دو دیدگاه متفاوته. یکی داره روی اصلاح طلبی سرمایه گذاری میکنه و نیروی پتانسیل قوی توش میبینه، اما بازی با هم حرکت میکنه باهش، و نیرویی که از این عبور کرده. این لاژیک و منطقی که شما رو کشونده تو میز مذاکره واسه جبهه واسه من یه خورده گنگه. من مایکو قطع میکنم، الان نوبت کوروشه. بعد من صحبت‌های خیلی زیادی شد، من فقط چند تا دایوش هم در آخر سوال رو مطرح کرد. من خب به هر صورت اتحاد جمهوری خواهان نیروی یک دستی نیست و درونش راهبردهای مختلف وجود داره، طرفداران راهبردهای مختلف هستن، در هر جا هم به نسبتی راهبردهای مختلف، ولی در مجموع به طرف از تحول طلبی شروع میشه و میره به طرف چپ‌تر. دوستان آجا معلومه که از راهبرد طلبی شروع میشه و دوستان هستن در اون آجا که راهبرد اصلاح تحول طلبی رو بیشتر قبول دارن. در نتیجه البته میدونم دوستان، من تعریفم میکنم راهبرد اصلاح طلبی به این مفهوم که اصلاحات درون ساختار حکومت از طریق راهکارهای پارلمانتاریستی و تغییر انتخابات و تغییر قانون و از این دست این تمام شده. این دوستانی که مثلا اصلاح پذیر آقای روحی منظورم اینه که حتی در دور آخر هم که رأی سلبی به آقای روحانی داد، بعد از یک ماه آقای روحانی که مسیرش رو عوض کرد، دیدید که پیش از خیزش دی میلیون‌ها نفر که رأی داده بودن و به هشتگ ما پشیمانیم که میدونم شماها موافقش نبودید، ولی بخش زیادی از جامعه بسیار ناامیدی و نارضایتی بسیار زیادی با توجه به بسیار واقعیت‌های درون صدای من بهتر شد. آقای فرید اگه بهتر شد لطفاً دو بگید. من سعی میکنم با خودم نزدیکتر کردم به چیز. صدای من هم میاد بهتر. بعد این به هر صورت من داشتم میگفتم که وقتی میگیم اصلاحات در درون، چون اصلاحات رفرم زمانی که حاکمیت تصمیم بگیره، مجموعه حاکمیت تصمیم به رفرم بگیره، این اتفاق میفته. 20 ساله که این کشمکشون میز و مثل آخرین شانسش هم همین دولت روحانی بود که توجه کنید آقای روحی با وعده های بهبود اقتصادی هم
و الان به نارضایتی بسیار عمیقی در لایه‌های مختلف جامعه هست و به حق هم هست، چون تمام تغییراتی که قرار بود روی ریل توسعه قرار بگذاره ولی عملاً با توجه به تمام هم سیاست خارجی و هم بلوک‌هایی که موانع قوی در هسته سخت قدرت در جمهوری اسلامی هستند و عملاً هم هیچ قدم مثبتی در راه حل کردن مشکلات بنیادی نتونستن بردارن. در به طور همونجوری که خودشون شما نگاه کنید 60% اقتصاد ایران کنترل به اصطلاح نهادهای یا نهادهای دولتی و این نهادهای عمومی زیر نظارت دولتی هستند که به اصطلاح زیر ردیف بودجه دولت، بودجه عمومی دولت هم میان. یعنی 3-4 میلیون نفر هستن که دارن به اصطلاح 2 میلیون نفر هستن که دارن به اصطلاح حقوق هم میگیرن از دولت که جزء زیر این نهادهای عمومی هستن. توجه کنید که 100 تا شرکت برتر در داخل کشور که روزنامه شرق اعلام کرد فقط 13 تا خصوصیه، بقیه‌شون همه وابسته به نهادهای گردن کلفت درون حکومت و زیر نظارت رهبری هستن. یعنی شما عملاً هیچ شانسی برای بهبود اقتصادی و بچرخوندن به اصطلاح وضعیت مردم از لحاظ گرانی کمک شکن و این فشار روزافزونی که روی لایه‌های مختلف جهات نداریم. در سال آینده این روند ادامه پیدا خواهد کرد با توجه به انجام. حالا مثل اون چیزی که شما دارین مثل صحبت می‌کنید، حالا ما که در عمل هم دیدیم، در عمل دارن نشون بدیم که این راهبرد اصلاح طلبی به مفهوم قالب، نه اونی که شما میگین، راهبرد اصلاح طلبی قالب که تسلیم در مقابل ولایت فقیه میشه و میخواد راهکارهای و میخواد به هر قیمتی در درون حکومت باقی بمونه. بیشتر این اصلاح طلبان حکومتی به خاطر رانت قدرت و ثروتی که واردش میشن هیچ کدومشون واقعا اجنده اصلاح طلبی رو ندارن. البته میدونم اصلاحات متفاوته، اصلاحاتی که شما میگین اون رفرم تا زمانی که هسته اصلی قدرت قبول نکنه اتفاق نمیفته و این هسته اصلی قدرت از راهکارهای پارلمانتاریستی به هیچ وجه نمیکنه. این رو تا حالا دیدیم. حالا اینکه راهبرد تعهد طلبی در مقابل با تکیه داره میکنه به مثل جنبش‌های مدنی، نافرمانی مدنی، سازماندهی اعتراضات و در واقع اعتراضات مردمی، همونجوری که فرید داشتن توضیح میدادن. این راهبرد بخش اصلاح طلبان مثل جامعه محور هم قبول میکنن که البته متحد هستن. از این نظر اونا به تدریج به طرف گذار میان، ولی در شرایط مشخص کنونی که ما شرایطی قرار داریم که وضعیت مردم روز به روز داره بدتر میشه. حالا و این ساختار معیوب هم از لحاظ سیاسی هم از لحاظ اقتصادی شما انتظار دارید بعدپس بعد انتخابات آزاد بشه در ایران. آیا واقعا دموکراسی خواهان باید برن 2 سال 3 سال با اقتدارگرایان و اصلاح طلبان بر فرض بسیار بسیار خیلی خیلی کم برن وارد مثلا مجلس بشن و عملا نتونن هیچ گامی بردارن؟ اصلا واقعا به نفع کانسپت دموکراسی خواهی هست. البته شما مسئله گذار رو و مسئله خشونت و اینا رو به صورت ذهنی دوستان در حد چیز خودشون به قول معروف حد تحمل خودشون و در حد راهبرد خودشون این رو تعریف میکنن. یکی میگه اگر انتخابات آزاد نشه خشونت میشه، یکی میگه اگه ولایت فقیه حذف بشه خشونت میشه، یکی میگه اگر علم بکنیم خشونت میشه. به هر صورت مردمی که وضعیتشون بسیار، مردمی که وضعشون روز به روز داره بدتر میشه، واقعا این رو باید تو این کانتکست نگاه کرد و اینکه آیا این دولت روحانی در این 3 سال آینده اصلاح طلبان به هر طریقی میتونن کمک بکنن و شرایط اقتصادی رو بهتر بکنن که نه عملا الان که آچمز بسیار بزرگی قرار گرفتن، هم از لحاظ اینکه همونجوری که من توضیح دادم نه سرمایه‌گذاری خارجی میشه، نه پول برای سرمایه‌گذاری عمرانی هست، بخش خصوصی هم که داره نابود میشه عملا و ظرفیت تولیدی کشور هم 50% مخفوله به خاطر اینکه بازار داخلی وجود نداره. طرف که نگاه بکنیم واقعا امکان آقای روحانی که
شما هنوز انگار میکنین آقای روحی وعده دارن که امسال 1 میلیون کار تولید میکنن، در 3 ماه اول 50,000 تا کار از بین رفته، یعنی از سال قرار 200,000 تا کار از بین بره. کی قرار سرمایه گذاری بکنه در بخش تولید؟ همه پول ها داره میره طرف ارض و مسکن. در نتیجه به اصطلاح شما باید اگر دفاع میکنین از این دولت باید با این به اصطلاح چیز، البته من نمیدونم شما دقیقاً دفاع میکنین یا نه، چون به نظر میرسید که دفاع میکنین واقعا باید اینجوری که من برمیگردم هر صحبتی که داریوش کرد، صحبتشون درسته. به هر صورت باید در این نیروها با هم دیگه سر راهبرد بحث کنن و ممکنه به اصطلاح تمام راهبرد حداکثری که هر نیروی مورد نظرش باشه به اصطلاح به نظر جمع تبدیل نشه. ولی این بخشی از سیاسته که درون این جبهه‌ای که قرار تشکیل همکاری ها این بحثا شدیداً ادامه پیدا خواهد کرد و طبعاً چه بخش اصلاح طلب آجا، چه بخش تحول طلب آجا، چه تحول طلب ما و چه بخش‌های دیگر ما و حزب چپ ایران طبعاً دوستان میگن گرایشات مختلف هست، ولی خب گرایشات مسلط هم وجود داره دیگه. و هر صورت آخر باید یک مکانیزمی پیدا بکنیم که یک به اصطلاح خرد جمعی از توش بیاد بیرون که بر مبنای نظر اکثریت باشه که بتونیم یک کار مؤثر رو انجام بدیم. و کار مؤثر از نظر ما در لحظه فعلی به اصطلاح کار راهبردی یک گذار به جمهوری عرفی هستش. یعنی الان زمان این نیستش که ما به اصطلاح هم آمیزش داشته باشیم با اصلاح طلبان و نزدیکی. ما باید خط مستقل جمهوری خواهی رو به عنوان گزینه فکری و هم سیاست‌ورزی متفاوت داخل جامعه معرفی بکنیم. تمام. آقای کبیر وقت شما هم لطفاً صحبتتون رو بکنین. بعد از ایشون که تموم شد 5 دقیقه فرهاد شما هم میتونید 5 دقیقه صحبت بکنید. تمام. سلام خستم نباشید. مرسی از سخنرانان روم و ادمین گرامی. یه مقدار کمک بکنید من از این سردرگمی در بیام. چند تا خطاب دارم به آقای اشکان و بعد هم با دوستان اتحاد جمهوری خواه. من 2 تا سوال داشتم که الان ازش صرف نظر کرده بودم، الان میپرسم. یکی این که شما گفتید که جناب اشکان گفتید که این کمر این حکومت شکسته خواهد شد به واسطه خروج آمریکا از برجام و تحریم‌هایی که صورت میگیره. و در ادامه صحبتم خب طبیعتا این حکومت قابل پذیرش نیست و کاملا ما با شما هم نظر هستم. این وقت به کجا میرسیم؟ یعنی که ما از این تحریم شما از این تحریم استقبال میکنید یا ایرانی ها باید از این تحریم استقبال کنن چون کمر این حکومت در هم شکسته میشه؟ این رو من نتونستم بفهمم. چون اقتصادی در مزیه قرار بگیرن و این باعث میشه که دولت تمامیت نیروهایی که داره در خدمت نتونه بگیره، از جمله نیروهای امنیتی خودش که شما بهش اشاره کردید. پس هر فلاکت اقتصادی یا فشار اقتصادی در واقع باید ما رو نزدیک بکنه، ایرانی ها رو نزدیک بکنه یک قدم به اون آزادی که مد نظرشون هست. پس زلزله هم میتونه همین نقش داشته باشه، خوشسالی هم میتونه نقش داشته. به نظر من یه مداری برای من حداقل این سردرگمی ذهنی به وجود میاره که تکلیف من چی هست، من چجوری باید نگاه کنم. از آقای ترامپ بگم دست درد نکنیم کار انجام میدیم. ولی بالا برای این نکته که به نظر میرسید. نکته دیگه هم جناب اشکان هم صدای من دارید یا نه؟ گفتید که انقلاب سال 57 به هیچ کنون از خواستان خودش نرسید. چرا به اون رسید؟ جمهوری اسلامی خواست به دست آورد، استقلال تا حد زیادی به دست آورد. 3 شعار بود: استقلال، آزادی، جمهوری اسلامی. آزادیش رو دست نیاورد. این که شون تصور یه سری از نیروهای سیاسی در مورد انقلاب بهمن چی بود و اینکه شعارهای انقلاب سال 57 یا خیزش رسما که انقلاب اتحاد دارن چی بود، 2 تا مسئله متفاوته. شما نمیتونید بگید که شعار مردم نون بود، مثلا حکومت آزاد پارلمانی بود. چیزی که مردم و خیلی از نیروهای سیاسی متاسفانه
نتونستن بفهمن، همین که فکر میکردن که اون چیز گونی که تو ذهنش هست، تو ذهن ما هست، تو ذهن اونها بوده اون زمان، خلاصه میشه در یه چیزی به اسم استقلال، آزادی و جمهوری اسلامی. در واقع این برگشت به همون طرز تفکر نیروهای سیاسی هم باید باشه، نه اینکه فکر کنیم انقلاب چیز خوبی بود خراب شد. من اصلا انقلاب رو تقدیس نمی‌کنم. با این پیشگفتاری که عرض کردم اگه وقت داشته میشه، یعنی هم 2-3 دقیقه وقت داشته باشم، به صحبت این دوستان میپردازم. جناب روحی، شما یک مثال زدید که ما جوان 14 ساله بودید، گفتیم مرگ بر شاه، خانواده‌تون گفتن مرگ بر شاه، شاه رفت و چه مصیبتی اومد. کاش که مثلا شاتر به این نتایج میرسن. باید میخوایم این رو به هر حال مقایسه کنیم با وضعیت فعلی که ما میگیم اینا بره، حالا ممکنه چه چیز وحشتناکی بیاد. من فکر میکنم سطح اجتماعی سیاسی مردم الان با اون زمان متفاوته. من فکر میکنم که بعد از 40 سال که تجربه کردن یک سیستم حکومتی رو کم یا زیاد، که فکر میکنم تا حد زیاد به این نتیجه رسیدن که چه چیزی رو در واقع نمیخوان و تا چه اندازه‌ای هم نمیخوان. این که چه چیزی رو میخوان هم شمای کلیش مشخصه، ولی دقیقا نمیدونه از چه ابزاری برای رسیدن به میخوان استفاده کنن. من وقتی یه مثال میزنم جناب یوری، حزب توده از اشتباه خودش در مقابل مصدق خواست درس بگیره که با شاه مخالفت کرد، چپرانی کرد. به اعتقاد من، البته من اینجوری میبینم، یکی از دلایلی که اینقدر دنبال رول خمینی شد همین شد. ما اون اشتباه تاریخ خودمون تکرار نمی‌کنیم، در کنار یک نیروی انقلابی قرار میگیریم. یکی از دلایل. پس فکر نکنید که هر تجربه‌ای که می‌خوایم برگردیم به گذشته، هر چیزی که از گذشته داشتیم در حال حاضر صادق هست. همون چیزی که الان به شدت انگوش گذاشته میشه، ایجاد ترس، چند پارگی ایران، حمله خارجی، نبود آلترناتیو، آینده ایران چی میشه، کاری که خود حکومت هم میکنه. شما نگاه کنید، هر موقع هر جایی چیز اتفاقی میخواد بیفته یا حرکتی صورت میگیره، یک دفعه ملی‌گرایی از طرف خود رژیم دامن زده میشه. چاش اسلام بود، چی شده که اسم ایران وسط میاد. اینه که این ترس‌ها هم همش به همون ترسی که در واقع سری من تو خود نومی، حالا بگم بهتر، من که این رو بمر ندارم، چون که بودن یا نبودن این حکومت تأثیری نمیده. این حکومت بره ایران چند کاره میشه، اگه این حکومت بمونه ایران نمیشه، یا مثلا حمله خارجی. اینه که من فکر کنم بیشتر ترسای خودتون برمیگرده. باز میگه که ولایت فقیه رو از مجموع در چهارچوب جمهوری اسلامی خارج کنیم. من متوجه نمیشم جمهوری اسلامی یعنی چی؟ یعنی حکومت اسلام. پایه‌ها چی؟ قانون اساسیش، نیروهای سرکوبش، ارتشش، سپاه پاسداران و غیره و غیره، قوانین بانکیش، مالیش، اینا که همش تغییر کرده. یه ولایت فقیه مونده با استناد به تمام جاهایی که میتونه نیرو داشته باشه. شما اگه ولایت فقیه رو بخواید بردارید، چه چیزی از این جمهوری اسلامی مونه؟ نظارت بر رادیو تلویزیون نمیمونه، نظارت بر انتخابات نمیمونه، تعیین اطلاعات نمیمونه، رهبری نمیدونم نیروهای سگانه نظامی نمیمونه، تمام این مجموعه نمیدونم شبکه‌های اقتصادی مثل آستان قدس رضوی و بنیاد مستضعفین دیگه نمیمونه. شما چجوری میتونید تصور کنید در چارچوب این نظام ولایت فقیه رو بذارید کنار؟ من واقعا نمیفهمم. یعنی مثلا یک جناحی از حکومت کودتا کنه، چی کار کنه؟ شما که اعتقاد به همچین چیزایی ندارید که منم که طرفدار خشونت نیستم، من دلم میخواد مردم با آرامش به اون بر برسن، ولی تعیین تکلیف کردن کارو سخت میکنه. من فقط به این اعتقاد دارم که از راه اصلاح طلبی میگذره، فقط به این اعتقاد دارم که از راه اسلحه میگذره، فقط به این اعتقاد دارم از حمله نظامی میگذره. یعنی در واقع با این نگاه ما تمام ابزارها و راههای دیگر رو توی ذهن خودمون میبریم که کار عملی که هیچ نمیبینم صورتی بگیره. از لحاظ ذهنی هم در واقع دست و بال بسته میشه که بخواد اقدام عملی صورت بگیره. نهایتا جناب روتین جناب یعنی کارش رو اینجور میشه، متاسفانه من سریع بگم اینجور میشه که مبلغ اصلاح طلبان در حکومت باشید، چون اساس نگاه شما به اصلاح طلبان درون حکومت اون بتن اینجوری من شنیدم یا میفهمم. من این احساس من دست میده که تمام چشم به اون بالاست نه پایین. میگید ما به کف خیابون هم اعتقاد دارید، بعد اصلاح طلبان این کسانی هم که در حکومت هستن هم به کف خیابون اعتقاد دارن، اون طرف هم ولایت فقیه به کف خیابون اعتقاد دارن. ولی برای چه چیزی بود با اون ابزاری؟
شما میتونید تصور کنید همون اصلاح طلبی که از خاتمی شروع شد، اگر خاتمی جسارت داشت اون موقع مردم میرفت تو خیابون وضعیت طور دیگه میشد. اینا ترسیدن، اینا میترسن یه قدم بیشتر بردارن. از یه تجربه دیگه من به خدمت شما بگم. وقتی از این ترس اسم که از انقلاب میگید، دختر خانه من شدیداً به من حمله کرد، ایران زندگی میکنه، تو چرا خودت نمیری رأی بدی به روحانی؟ گفتم من اصلا اعتقادی ندارم به همچین چیزی. بعضی کرد و بعد یه نگاه خیلی تلخی من داشت که تو اصلا نگاه وطن فروش رفته اون طرف، برای وضعیت مردم مشخص نیست. الان چند وقت از این انتخاب تأخیر میگذره. تو اینستاگرام نمیدونم توی تلگرام غیر و غیر ابزارهای ارتباطی ما هم داریم، به شدت سرخورده مدام نمیدونم تصاویر ناجور از وضعیت مردم و نمیدونم چیزای متاسفانه ابزار جنگ مردم ایران هم طنز شده. این داستان خیلی مفصلی برای خودش داره، بگذاریم از اینا. یعنی چون ابزار دیگه ندارن به طنز متوسط میشن، آسیب پذیریشون هم کمتر میشه. پس این چی میشه؟ تکلیف اینا شما تجربه 40 سال اخیر خودتون برمیگردید که 14 سالتون بوده، یه زن 50 ساله که 2 سال پیش 6 سال پیش به دفعات رفته و رأی داده و هر دفعه سرخورده و این دفعه متنفر شده، چرا به این تجربه بر نمیگردید نگاه کنید؟ به همون چسبید که جوان 14 ساله بودید گفتید که مرگ بر شاه، یه چیز بدتر از شاه اومده. الان هم اگر میگم، حالا من که اتحاد به گفتن مرگ ندارم، این در واقع حرکت در جهت تغییر اساسی، نه مسالمت آمیز. من خیلی دوست دارم مسالمت آمیز چیز تغییر کنه، عملی هست. چرا به این تجربه نگاه نمی کنید؟ کدوم قدم رو برداشتن؟ میخواید ولایت فقیه بذارید کنار، ولایت فقیه بخواید بذارید کنار، کل قانون اساسی اصلا میپاشه. اینا میگن که قانون اساسی بانک خصوصی اصلا اجازه نداره. چشم، بانک خصوصی اصلا اجازه نداره وجود داشته باشه. ببینید چقدر بانک وجود داره، هر چیزی رو به نفع خودش رو تغییر داده. ولی فکر میکنید ولایت فقیه میکنید حاضر بشن تغییر بدن؟ اگر هم جناب روحی و جناب یدی تغییر ولایت فقیه بره کنار، یه ابزار استبدادی دیگه مثل سپاه میاد جاشو میگیره، فرق زیادی نمیکنه. این ساختار استبدادیه که الان در حال حاضر خودش رو در قالب ولایت فقیه داره نشون میده. ولی با این ساختار، با این سیستم فرقی نمیکنه یک فرد. خیلی ممنون، ببخشید که وقتم زیاد گرفتم. ممنون شما. ما در انتخابه برای بود که اتاق همین ساعت ببندیم، ولی الان 4 نفر هستن تو نوبت، فرهاد، یدی، فرید و کوروش، و هر کنمشون 5 دقیقه وقت میدیم که بعد تیسشون هم جنبستشون هم بدن دیگه. 20 دقیقه در واقع اتاقو بیشتر داریم باید بزنیم. من مایک رو رها میکنم. فرهاد نوبت شماست. ممنونم. امیدوارم که اولا که خیلی خوشحالم به خاطر اینکه وقتی که اینطوری با هم گفتگو مستقیم میکنیم، به جای اینکه سوء برداشت داشته باشیم، از نظرات ما هم دیگه بیشتر و مستقیم‌تر آگاه میشیم. من با اکثر آنچه که آقای کوی گفتم موافقم، جز تیکه آخری که گفتم با اکثر اونا موافقم. ما که میگیم اولا این رو بگم، ما هم این صحبت هستش، انتخاب راهبرد اصلا به این معنی نیست که تحول از اون مسیر رخ میده. این یه انتخابه، مثل انتخاب نهضت آزادی ایرانه. انقلاب هم که شد، اون تلاش کرد که اون مسیر رو تا جایی که میتونه اصلاح طلبانه بکنه. ما متاسفانه اون موقع فکر ضد لیبرال داشتیم و میرفتیم تظاهرات میکردیم که دولت بازرگان بیفته، یا فکر میکردیم که بنی صدر میخواد با نیروی خارجی فلان تجربه رو داشته باشه که الان آقای کبیر هم به خوبی بهش اشاره کردن. دور این که به نظر من این سوال نکنید که تجربه 40 ساله شما چیه. این تجربه 40 ساله سرنگون طلباست. اتفاقا آدم توی خونه شیشه‌ای نمیشینه سنگ بندازه. با هم دیگه بحث کنیم. ما میخوایم هممون برسیم به یک جمهوری تمام عیار دموکراتیک و من هیچ واهمه‌ای ندارم رک و راست اون چیزی که فکر میکنم رو میگم، ولی داریم با هم دیگه صحبت میکنیم که چه مسیری ما رو به تحول مسالمت‌آمیز به اون چیزی که میخواهیم بهتر میرسونه. برای همین خیلی خوبه که با هم دیگه این گفتگوها رو داشته باشیم.
نکته سوم باز خیلی سریع بگم، ما خط مشی به نام تغییر رفتار رهبری هیچگاه نداشتیم. همیشه در مبارزه آدم تلاش میکنه که حکومت تغییر بده برخوردشو و اصولا اگر تغییر رخ نده اون تحول مسالمت‌آمیز رخ نمیده. یعنی تمام اونایی هم که میگن ما رفراندوم میخوایم، میگن ما نیروی و وسط میدون میاریم که به طرف تحمیل بکنیم با ما بشینه مذاکره بکنه، انتخابات بذاره برای برکنار کردن خودش. هیچ قدرتی هم به خودی خود کنار نمیره. قطعا این فشار اجتماعیه. این فشار اجتماعی فقط تو خیابون خودشو نشون نمیده. همین 2 هفته پیش دیدید که وقتی که تلویزیون اومد اعتراف رقصندگان نشون داد، فشار اجتماعی باعث شد به غلط کردن بیفتن و هیچ کدوم نرفت پای مسئولیتش که بگن آره ما کردیم، خوب کاری کردیم. شورای نگهبان هنوز که هنوز حاضر نیست سپندان نیکنام بره تو شورای شهر یزد. یعنی تا این حد مقاومت میکنن و این مقاومت باید شکسته بشه. تابلوی اصلاح طلبی فشار از پایین چانه زنی در بالا بوده. بزرگترین و جدیترین نقدی که به 2 خردادی وارده اینه که این فشار از پایین رو رها کردن. انگار نه انگار این فشار از پایین وجود داره. این فشار از پایین یه زمانی خودش رو توی انتخابات نشون میده، یه زمانی خودش رو توی فضای نشون میده، یه زمانی تو کف خیابون خودش رو نشون میده، تو اعتصاب همگانی نشون میده و سوالی که آقای کبیر کردم منم داشتم، آیا این که فشار آمریکا تحریم خوبه؟ همین که روحانی شما گفتید به اون سمت رفت و به اون بر نزدیکتر شد به دلیل دقیقا این فشار بوده. همیشه دخالت خارجی و فشار آمریکا و این مثلث شوم نتانیاهو و بن سلمان به ضرر جنبش دموکراسی خواهی بوده، به نفع نیروهایی بوده که به اتکای نیروی خارجی بخواد تغییر وجود بیارن. یه نکته خیلی جدی که دوستان بهش توجه نمی‌کنن، همینطوری نیروها رو برمی‌دارن تقسیم میکنن اینه که نه تنها اصلاح طلبان که اصولگرایان هم باید بپذیرند قواعد بازی رو. شما اگه میخواین دموکراسی پایدار داشته باشی، اگر این حکومت فکر کنید فرو بپاشه، مطمئن باشید بخشی از این جامعه و این جماعتی که وجود دارن مقاومت خواهند کرد و خواهند جنگید. این فقط اگه برای شعار و تابلو تظاهره که ما تحول مسالمت‌آمیز میخوایم یه حرف دیگه است. اگه واقعیه باید آدم بالاخره زمینش رو فراهم بکنه. شما نمیتونید برای قرمه سبزی برید سیب زمینی و چیز دیگه تهیه بکنید، باید سبزیشو تهیه بکنید، لوبیاشو تهیه بکنید و خب اگه ما میخوایم تحول مسالمت‌آمیز رخ بده با فشار از پایین و چانه زنی در بالا، منم مثل شما اعتقاد دارم که بایستی جنبش مدنی به شدت تقویت بشه، باید احزاب تقویت بشه. چی کار میتونیم بکنیم؟ من اعتقاد دارم ما باید به گونه‌ای رفتار کنیم که حتی حق آزادی فعالیت خودمون رو با حفظ نقد ولایت فقیه در ایران تحمیل بکنیم. متاسفانه تحولات بخشن به شکل خیلی منفی به کشور ما تحمیل خواهد شد، متاسفانه. یعنی ما باید به شدت مبارزه بکنیم با سیاست ترامپ، نتانیاهو و دیگران و تلاش بکنیم که این فشار برداشته بشه، به خاطر اینکه این فقط به ضرر ماست و هر تحولی تو داخل رو از محیط زیستی ها گرفته تا حقوق بشریت رو همه رو میان وصل میکنن به خارج میکننشو تو زندان. نارضایتی وسیع، فساد عمیق، 100% حرف شما درسته. باید خیلی جدی با اینا مبارزه بشه. تمام فشاری که همین الان فشار اجتماعی، یه چیزی رو اشتباه نکنید، طبقه متوسط پایه اجتماعی دموکراسی خواهیه. توی اعتراضات دیما جمعاً 10,000 نفر تو خیابون نیومدن و طبقه متوسط هم نیومد. نه بلکه دقیقاً درست میگید، از یه نظر آگاهیاشون خیلی افزایش پیدا کرده و تمام تحولات منطقه باعث شده که چشمشون از یه سری تحولات بترسه، از یه طرف دیگه چشم.
از یه طرف دیگه ما طبقه متوسط به خصوص اقشار فوقانی به شدت اپورتونیستن، یعنی اونا میرن دنبال اینی که چجوری دلار 4200 بگیرن 8000 تایی بفروشن. اینطوری فکر نکنید که این همین بخشی که شما به درستی گفتید بخش خصوصی بسیار ضعیف، در کنارش فکر میکنید سپاه پاسداران که میره مقاطع میگیره. حتما همتون فامیلا و دوستایی دارید که شرکت خصوصی تو ایران دارن و همشون از راه این پروژه ها پولدار شدن، خیلی هم پولدار شدن بچه‌شون. خلاصش بکنم، ما همه یک در واقع هدف داریم. منظور اینه که ما علممون چیه، نه اینکه حتما اون تحول به اون شکل اتفاق میافته، بلکه اساسا مبارزه برای اینه که شما تلاش بکنید تحول در اون مسیری که شما فکر میکنید بیشتر از همه به نفع کشور ایران و اهداف دموکراتیک، حقوق بشر، سکولارتونه باشه. در ضمن اینجا یه غلط مصطلح هست، این جدایی نهاد دین از نهاد حکومته. نه اینکه من فقط یه نکته بگم، جمهوری خواهان خیلی وسیع‌تر از مایی هستیم که اینجا هستیم، یعنی از ملی مذهبی ها، از سبزا، از همون اصلاح طلبایی که شما نام بردید و خیلی های دیگه که من میشناسم همین رو میخوان. این که حتما طرف نمیاد شعارش تو خیابون بده یا بکنه دستور روز کار، به این معنا نیست. مخاطبین اجتماعی مونم تو بخش خیلی وسیع با هم همپوشانی دارن. اونا تو بخشای سنتی تر بر ما مزیت دارن، ما تو بخشای غیر مذهبی بر اونا مزیت داریم. بدون این که نیروی وسیعی تشکیل بشه که بتونه رهبری همین نارضایتی رو در مقابل حکومت داشته باشه و اونا رو عقب بنشونه، مطمئن باشید نیروهای دیگه میاد دست بالا رو میگیرن و اونها میوه خواهند چید. ما میتونیم بر اساس حداقل‌های مشترکمون فعالیت بکنیم، در عین اینکه به این بحثا که همه جا کمتر یا بیشتر، درست میگه آقای اشکان، تو بعضی جاها اون مسلطه، تو بعضی جاها چیز دیگه است، تو بعضی جاها بحث جریان داره، ولی یک مجموعی که از ایران تا اینجا رو میپوشونه میتونه تحول به وجود بیاره و امیدوارم ما اتکامون بیشتر از همه به نیروی داخل کشور باشه و برای سازماندهی اون حرکت کنیم. متاسفانه وقت بیشتری ندارم، همینجا تشکر میکنم از گردانندگان و از همه دوستانی که صحبت کردن. امیدوارم گفتگوها ادامه پیدا کنه. در خدمتتون هستم تا آخرین نفری که صحبت میکنیم. ممنون. دارش حالا نوبتی من میخواستم از ژوئیه و فرید و کوروش این اولین اعلامیه مشترکی که 4 سازمان دادن در رابطه با امیر انتظام، ارزیابیتون خودتون شخصا چیه؟ خب تشکیلاتی که خب 4 سازمان اومدن این چیزو دادن و آیا با این بحثایی که الان داریم میشه، من فکر میکنم که واسه من یک تناقضی دیده میشه و اینکه این جبهه‌ای که بخواد تشکیل بشه، جبهه جمهوری خواهی، تمام این نیروها رو نمیتونه در بر بگیره. شاید مثلا همکاری‌هایی که یدی یا فرهاد صحبت میکنن یا چیز، به نظر میاد که یه سری از این نیروها بیشتر شاید همون همکاری‌های موردی بتونن بکنن تا تو جبهه یه سازوکارهایی داره که به نظر میاد که این طرز تفکرها با هم دیگه نمیتونن تو چارچوب عمل بکنن، ولی این نافی عمل مشترک، همکاری مشترک نیست. اگر تو این زمینه اعلامیه و اینکه چطوری شده که یعنی شما نظر خودت را تشکیل جبهه چیه، اصلا با سازوکار جبهه موافقی؟ به این صورت به نظر میاد که دیدگاهی که فرید و کوروش دارن مطرح میکنن، اینا دیدگاهی رو جبهه رو به صورت یک آلترناتیو و نگاه سومی دارن نگاه میکنن در مقابل اصولگرایی و اصلاح طلبی. این که اصلاح طلبان موردن بعضا افرادی همراه با این قضیه باشن امکان هست، ولی اینکه حسابی بخوان روی چیز باز کنن، اصلاح طلب بکنن، همچه چیزی بود. من اگه توی این زمینه هم خاصیه میتونی توضیح بدیم. من الان به شما 3 نفر که هستیم نفر 5 دقیقه وقت میدم، اگر
بعد می‌بینیم اون موقع چطور میشه، آیا کشش هست که اگر بخوایم دوباره ادامه بدیم یا اینکه اروپا الان آخر شبه. من تمام با سلام دوباره دوستان عزیز، یعنی سه باره، امیدوارم خسته نباشید. برای دوستان اروپا دیر وقته، ما هم در حال اینجا هنوز روزه، تو ساعت نگاه که نکردیم 4-5 بعد از ظهر. عرض کنم اگه برای صحبت آخرش رو بپردازم، داریش جان در آخرین اعلامیه که در رابطه با آیین انتظام نوشته شده بود، من خودم توی لیست هیئت سیاسی به دوستان هیئت سیاسی پیشنهاد دادم که من و مزدک لیماکیشه اسمشون میارم، حضور ندارم، لازم نبود که بگم، و یکی از دوستان که ما بیایم در مورد آقای امیر انتظام برای خودشون تسلیت بگیم و بعد به این نتیجه رسیدیم که چه بهتر که با سایر دوستان که در 19 نفر هستیم در گروه همبستگی، کوروش، فرید عزیز و سایر دوستان هستن، از هر سازمانی در واقع 4 تا من منفردین حضور دارن، 19 نفر این فکر میکنم و به همراه دوستان جبهه ملی خارج کشور اعلامیه مشترک بدیم. این شروع تهیه شد و به سایر دوستان ارجاع شد و رفقا دوستان ما در جبهه ملی. به هر حال من در کمیته راهبردی تنظیم اعلامیه نبودم، ولی نیستم، یعنی در واقع ما نیستیم اینجا. دوستان دیگری به نام هم از اجرا هستن، تقسیم کار شده، در اونجا تغییراتی شد، ولی که من در این بخشی که به هجای خودمون، حسای خودمون مربوط هست، برای مسئول اجرا عضو میخوام اتحاد جمهوری خواهان نوشتم که بهتر است ما در جوانی آن سیاستی رو که در مورد آقای امیر انتظام به کار بردیم اون رو مورد نقد قرار بدیم. خب ولی که پیشنویسی که تهیه شده بود درش نبود، ولی با پیشنهادی که شاید سایر دوستان حتما کردن در اونجا، چون من این هفته جلسه حساب تشکیل نشد که بپرسن، ولی با پیشنهادی که احتمالاً دوستان حجا یا دوستان ما جبهه ملی کردن، مطمئناً از طریق اون دوستان اون قسمت در واقع ندامت ما یا پشیمانی ما در برخورد با آقای امیر انتظام آمد و به نظر من به درستی آمد و درست بود، هرچند که خب در حال آزاد و اعتقادات رو هم نه در درون اجاب بلکه در بخش بیرونی دیگر، یعنی دوستانی که از ما در حزب چپ هستن یا در سازمان فدائیان هستن نسبت به موضوع داشت. این بخش من فکر میکنم ما علیرغم تمام اختلاف نظرهایی که با هم داریم در یک چیز مشترک،
در رسیدن به جمهوری سکولار و دموکراتیک و جدایی دین از دولت با هم مشترک. حال برای رسیدن به اینجا ببینید دوستان گرامی، ما با اصلاح طلبان، با تحول طلبان، با سرنگونی طلبان و با سلطنت طلبان نکات اشتراک و افتراق داریم. این یک واقعیت مسلمه. یعنی ما در بخش‌هایی، در جاهایی در این راه ما با برخی از دوستان نزدیکی خیلی بیشتر داریم، با برخی نزدیکی کمتر، همین موضوع افتراق و اشتراک. ولی ما برای رسیدن به اینجا تدبودی نگاه نمی کنیم به موضوع. ما میگوییم برای این موضوع هم میتواند تغییر قانون اساسی صورت بگیره، هم رفراندوم باشه، هم انتخابات آزاد میتونه صورت بگیره. اینا همه رو شرایط جامعه به ما تحمیل خواهد کرد، ولی که اون چه که ما علاقه‌مند بهش هستیم گذار خشونت پرهیز به قول دوستان در کم از گذار متفاوت شاید خواهد بود با برخی از دوستان. زیاد باش مشکلی ندارم گذار رو، ولی خب برخی از رفقای ما نسبت به این کلمه اصلا حساسیت پیدا کردن. سریع برخی از ما کلمه چیز میشه، یه چیز قرمزی میزنه بیرون. ولی برای رسیدن به اون موضوع، به مسئله حکومت جمهوری عرفی، میگیم همه این راه‌ها متصور است، هر کدوم از اینا میتونه پیش بیاد. این دیگه انتخاب ما نیست. انتخاب ما گذار تدریجی گام به گام همراه با شرایط جامعه و همونطور که مردم ایران نمیخوان هزینه بدن. مردم ایران تغییر میخوان. شرایط جامعه اگر میرن پای صندوق رای با آقای روحانی برای تغییر میرن، برای تغییر در زندگیشون، در کارشون، در تمامی وجوه تک تک مسائل اجتماعی اقتصادی سیاسیشون. اگر امروز اون خانم 50 ساله، اگر خواهر من که رفته رای داده امروز پشیمان است برای اینکه آن چیزی که مانع شد نتواند برجام یک به برجام تو تبدیل بشه، به برجام 3 بشه، روابط ما با آمریکا به چیز بشود، روابط معتدل پیدا بکنیم، مسئله اسرائیل ستیزی از نمیگم رخت بربندد، بلکه به موضوع داشتن اختلاف با اسرائیل، نه این مسائل این چیزی. اگر همه اینا حل میشد شاید خیلی امروز از رأی دادن پشیمان نمیشدن. ولی که واقعیت هم این است که با توجه به شرایط فعلی یک تنها راه تأثیرگذاری بر شرایط سخت و بسیار پیچیده خطرناک ایران در مقابل نیروهای سلطنت و نیروهای مجاهدین و سایرین اجماع هرچی بیشتر جبهه جمهوری خواهی برای رسیدن به اهداف سکولار دموکراتیک است. این موضوع میتواند در حدی از مسائلی باشد که ما رو حالا برخی از دوستان اعلام کردن که در بخش ما حقوق بشر میتوانیم، اگر یک ذره به من فرصت بدید کوروش این توضیح بدم که برخی از دوستان این معتقدن که ما بیایم در بخش حقوق بشری و اینها با هم همکاری داشته باشیم و اعلامیه مشترک کنیم، ولی من میگم برای تاثیرگذاری بر شرایط ایران، برای جنبش‌های رو به جلو در ایران، ما در ایران روز به روز با مسائل مطالباتی بیشتری مواجه هستیم، ما بایستی واقع بینانه نگاه بکنیم و در بخش سیاسی به یه حد معقول یا حداقل از همکاری‌های سیاسی برسیم که بتونیم تاثیرگذار بشیم. من عرض کردم کویر، دوست عزیز من، کویر سبز بسیار گرامی که صدای بسیار گیرایی داشتید، منظور از لغو ولایت فقیه گفتن بخشی از نظر دوستان هست که در بخشی از دوستان ما بر این نظر معتقدند که لغو ولایت فقیه در چارچوبه همین نظام برای دموکراتیزه کردن قانون اساسی دموکراتیزه کردن، یعنی در اونجا که وقت شما توضیح دادید در همونجا بله اون بخش هایی که شما دارید
فرمودید همه اونها رو میگیم بره به سمت دموکراتیزه کردن. حالا اینکه این مسئله چقدر میتواند در دستور کار قرار بگیرد و چقدر پیش برود اون در جای گفتم این نظری است در درون اجرا و در مقابل همین نظری هم وجود دارد که مثل شما که میفرمایید که میگوید ولایت فقیه ستون این خیمه است، وقتی که اینو برداری یعنی همه چی میپاشد، یعنی فروپاشی نظام. پس به جای اینکه به سمت فروپاشی نظام برویم بگوییم نظارت استبدادی رو برداریم. من دارم اینا توضیح میدم که ایدی قربانی چه فکر میکند رو کار ندارم. من موظف هستم از این زاویه با موضوع برخورد بکنم. من نظر شخصی خودم رو اگر در این جلسه باشه من به عنوان یک فعال یک کسی رو توضیح بدم عرض می‌کنم. ولی دیگری هم وجود دارد که میگوید و قرص محکم است و نیرو با نیرو میگوید در مقابل به اون یعنی فرو ریختن خیمه و خرگاه یعنی فروپاشی نظام. پس بهتر است که بگویی همون ساختار رو پیش کنیم. انقلاب بگیری چه صحبتی است؟ وقتی شما چنین صحبتی رو میکنید مطمئناً کار به خونریزی میرسد، رسیدن به خیابان هست. ما در خیابان دیگه اون چیزی که تعیین کننده هست دیگه من و تو نیستیم. اینه که در مقابل چنین نظری هم وجود داره و اون میگه به جای اینکه بگوییم لغو ولایت فقیه معتقد به این است. من دارم اون رو توضیح میدم در درون اجرا خواهشم به این موضوع توجه بفرمایید که جای آن بگوییم لغو نظارت استثماری، باز شدن فضای سیاسی، آزادی احزاب، جاویدن به انتخابات آزاد و این شکلی تا جایی که شاید به این نتیجه وقتی که به همراه تغییر و تحول در جنبش مثلا اصلاحی و جنبش برای تغییر در ایران در اینجا به جای شاید میرسیم که با توجه به گستردگی جنبش لغو ولایت و تغییر قانون اساسی در دستور کار قرار بگیرند. آنچه به این موضوع رو برای ما دستور کار قرار میدهد خواست این روز ما نیست، خواست روزی است که جنبش حرکت جنبش ما رو چکار میکند به اونجا میرساند. خواست ما این است ولی امکان داره انتخاب‌های مختلفی جلوی ما قرار بگیرد که از دست ما خارج است. متشکرم. مرسی. فرید جان، حالا دوستان یدی و فرهاد که صحبت کردن ولی شما اگه میخوایی یه گریزی بزنی منشور مجاهدین کپی شده شبیه منشور اجاز مطالبی که گفتن این ارزیابی شما از این امر چیه؟ و 4 تا سازمان که نشستین واسه جبهه جمهوری خواهی شما یعنی به اصطلاح چیز شرایط به شما تحمیل شد یعنی که مثلا این همه سازمان‌های محلی وجود دارن اینها چه نقشی میتونن تو جبهه جمهوری خواهی که شما میخواین تشکیل بدین داشته باشن؟ چرا اینا درگیرستن یا اینکه مثلا ارزیابی اصلا ازشون نداشتین یا امکان فرصت نبود که با اینا درگیر بشین؟ من حالا برای شما وقتی دیدم بله دوستان اکثر من بیاد یه عددی بدید لطفا، خیلی ممنون میشم. متشکرم. خیلی میخوام از اینکه به اصطلاح مسائل متفرقه چیز شد. بله مرسی. من سعی میکنم که با توجه به کمبود وقت اینا خیلی کوتاه صحبت کنم. من چند تا نکته رو در ارتباط با صحبت‌های جناب خواهان مطرح کنم. ببینید خب باور من انقلاب بهمن در واقع از دست نیروهای در واقع که خواهان آزادی بودن و به حال استقلال آزادی و جمهوری از شاهراشمون ربوده شد و در واقع به جهت اسلامی کشیده شد. آن چیزی که مسلم هستش انقلاب بهمن اهداف دیگه‌ای داشت ولی روند انقلاب بهمن طرفی هستش که نیروهای در واقع دمکرات خود ما هم که به عنوان نیروهای چپ اون زمان بودیم خیلی واقعا اراده‌ای با آزادی و دموکراسی در واقع بگم آزادی داشتیم اعتقاد، ولی دموکراسی زیاد در امیال و حقوق حتی گروهیمون هم نبود. در نتیجه این درست هستش که ما علیرغم اینکه خواستهای دیگه داشتیم انقلاب از اون جهت اصلی خودش رو بوده شد و دست اسلامی افتاد و اونطوری شد که شد. طبیعتاً از این منظر درسته که مسئله جمهوری اسلامی تحقق پیدا کرد، مسئله استقلال با اون مفهومی که حالا
قابل توضیح است و قابل به اصطلاح مناقشه است البته، ولی تحقق پیدا کرد، ولی آزادیش نظری در هیچ گونه منظری نداشت در این 40 سال گذشته و بعد از انقلاب. من با اون بحث دیگه نمیشم، فقط خواستم از این نقطه نظر در واقع نظر خودم بگم که چه اتفاقی افتاد و فکر میکنم که انقلاب ربوده شد در واقع. و اما در رابطه با مسئله حزب چپ ایران فدائیان خلق یک نکته رو به عنوان سند سیاسی اشاره شد که اینجا در به اصطلاح کنگره حزب چپ در واقع اسناد مختلفی در نظر سند سیاسی بود، ولی اون چیزی که به هر حال به عنوان سند سیاسی رسمی حزب هست سندی است که با 70% آرا در واقع تصویب شد و خب این سند الان هستش و خیلی روشن در اون سند در مورد مسئله گذار صحبت میکنه، در مورد رابطش با جنبش گفتمان اصلاح طلبی صحبت میکنه، در رابطه با موقعیت‌های جهانی و سیاست‌های بین‌المللی جمهوری اسلامی سخن میگه و خیلی روشن بیان کرده و طبیعتاً این هستش که در واقع امروز راهکار حزب چپ رو تعیین و در واقع تکلیف میکنه. طبیعتاً به معنای نیستش که نظرگاه‌های دیگری در درون حزب چپ نیست، ولی اون چیزی که اساس در واقع گفتمان حزب چپ رو بیان میکنه سند رسمی است که با 70% آرا به تصویب رسید. در ارتباط با مسئله برجام و عواقبی که به اصطلاح مسئله خواهد داشت بعد از خروج آمریکا، خب طبیعتاً من نکته که اشاره داشتم، من نه در دوره گذشته‌ای که در زمان احمد نژاد طرفدار تحریم ها بودم و نه امروز طرفدار تحریم هستم، ولی واقعیتش اینه که واقعیت‌های تلخ زمینی جدا از اینکه ما چه بخوایم چه نخواهیم خودشون رو بر ما در واقع دیکته میکنن و حکم میکنن. آن چیزی که من بیان کردم منظور نظر داشتم این بود که به هر حال با توجه به پیامد این مسئله که به احتمال زیاد تحریم‌های بسیار وسیع به اصطلاح اعمال خواهد شد و تأثیرات بسیار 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 مخرب‌تری از گذشته خواهد داشت، به این لحاظ که اگر در گذشته به اصطلاح قیمت نفت $150 امروز به مقدار خیلی زیر $100 رفته و به هر حال با توجه به نقدینگی که حکومت در دست داشت میتونست مانور بده و در واقع بتونه خودش رو در یک جوری از لابلای تحریم هایی که در گذشته در دوره 8 ساله احمد نژاد مطرح بود یه جوری خلاصی پیدا کنه و در واقع کشور رو به یه جوری اداره بکنه. امروز این امکان از دست نظام ایران خارج شده و امروز شرایطی رو نداره که بتونه با یا همچین کارت هایی بازی کنه و قدرت مانور داشته باشه. از این نقطه نظر به هر حال شرایط جهانی و تحریم‌ها که اعمال خواهد شد شرایطی رو ایجاد خواهد کرد چه ما بخوایم چه نخواهیم، چه موافق تحریم‌ها باشیم چه مخالف تحریم‌ها باشیم، نتایجی رو خواهد داشت که این نتایج بر ما اعمال خواهد شد. و از این نقطه نظر باور من این هست و در درون حزب چپ هم این باور وجود داره و در میان بقیه جمهوری خواهان هم این باور هست با شدت و حدت‌های مختلف که ما به هر حال در شرایطی قرار خواهیم گرفت که دیگه شرایط گذشته نیست، شرایط جنگ ایران عراق نیست. مردم اون اراده‌ای رو در ارتباط با مسائل حفظ و مام وطن داشتن به اون صورت نیست، در این حالی که مسائل بین‌المللی به ویژه تمهیدات و توطئه‌هایی که در عرصه بین‌المللی به ویژه از طرف اسرائیل و عربستان سعودی و سیاست‌های آمریکا در منطقه پیش میره برای دامن زدن مسائل ملی و اتنیکی در ایران، اینا مسائل خیلی جدی است که در واقع امروز در این دوره‌ای که این مسئله تحریم‌ها اعمال بشه تأثیرات بسیار مشخص و معینی خواهد داشت. ما نمیتونیم نسبت به این مسئله بی‌تفاوت و بی‌موضع باشیم و نداشته باشیم. از این نقطه نظر فشارهایی که در واقع خواهد ما در مقابل این سالیه نیروهای ملی و نیروهایی که بر اساس حس جمهوری‌خواهی و ملی خودشون و منافع ملی ایران حرکت میکنن بایستی اون در جایگاهی قرار بگیرن که با توجه به شرایط جدیدی که مطرح میشه بتونن از این مسائل استفاده کنن در تضعیف بیشتر نظام سیاسی ایران که در واقع یکی از عوامل شکست برجام بوده. توجه داشته باشید من در صحبت‌های نخستین خودم گفتم که دلایل خروج آمریکا از برجام مسائل هسته‌ای نبوده به هیچ وجه، ولی بدون شک سیاست‌های جمهوری اسلامی در بعد بین‌المللی به ویژه در واقع انعکاس و گسترش حاله شیعیسم در منطقه و صدور انقلاب و دخالت در امور کشورهای در واقع همسایه خودش که از عوامل بسیار مؤثر این مسئله در نتیجه این مسئله بسیار مهم هست که نیروهای ترقی‌خواه ایران که بر اساس منافع ملی حرکت می‌کنند این نکات رو در نظر بگیرن و ما امروز نمیتونیم در کنار
جمهوری اسلامی به بلد فقیه قرار بگیریم و صرفا از این نقطه نظر که در واقع کشور ما اون چیزی کشور ما در خطر اساسی قرار داده، به نظر من نه آمریکا و اسرائیل و عربستان و سعودی، بلکه سیاست‌های جمهوری اسلامی چه در بعد ملی و چه در بعد بین‌المللی است و این مسئله اصلی است که در واقع بایستی مد نظر ما باشه و محور سیاست‌های ما قرار بگیره. من فکر کنم اینو از این نظر توضیح دادم که مشخص بشه منظور من از این مسئله چیست. و اما در رابطه با به اصطلاح دیده که در مورد این بیانیه اخیری که از طرف به اصطلاح 4 جریان سیاسی مطرح شد، سازمان سیاسی و حزب مطرح شد در ارتباط با این کتاب، خب این به هر حال یک حرکتی بودش که شاید اولین اقدامی بود که شاید حزب چپ ایران فدائیان خلق همراه با 3 جریان دیگه در انتشار یک بیانیه شرکت کردن. شاید از یک زاویه کمترین هزینه رو برای حزب چپ داشت، به خاطر اینکه هنوز حزب به هر حال در خیلی از ابعاد سیاسی تشکیلاتی خودش هنوز در شرف شکل‌گیری همین مسائل هست، در این حالی که از دیدگاه سیاسی به هر حال سند سیاسی راهنمود عملش هست و اون چیزی است که در واقع بر اساس اون حرکت میکنه و اون چیزی که محور اصلی و سیاست اصلی حزب چپ ایران فدائیان خلق تشکیل میده گذر از جمهوری اسلامی است. من در این رابطه یک نکته رو مطرح کنم. اون چیزی که من در ارتباط مسئله اصلاح طلبی مطرح کردم و گفتمان اصلاح طلبی مطرح کردم، اتفاقا همین مسئله سیاست فشار اسبانی نشان زمین از بالا بود که گفتم و اعتقاد دارم که به پایان خودش رسیده و امروز در صحنه سیاسی ایران جایی برای گفتمان آلترناتیو باقی نذاشته. اتفاقا امروز نیاز و ضرورت سیاسی جامعه ایران حکم میکنه که نیروهای جمهوری خواه در واقع با تعیین کردن آلترناتیو در مقابل نظام سیاسی ایران چشم‌انداز سیاسی خودشون رو در واقع برای مردم ترسیم بکنن. من در این نکته رو باز کنم در داخل پرانتز. دوستان، من شخصا هیچ نگرانی از انقلاب ندارم. انقلاب لزوما معنای تخریب و کشتار و فرسایش و آتش زدن نیست به نظر من. دوستان و رفقایی که در آمریکا شمالی هستن حتما در این دوره گذشته و بقیه دوستانی که در خارج آمریکا هستن با پدیده سندرز در آمریکا در دوره انتخابات که در آمریکا انتخابات ایالات متحده آمریکا انتخابات بود آشنا هستن. شعار آقای سندرز در این دوره انتخاباتی انقلاب سیاسی بود. انقلاب سیاسی به مفهوم تغییرات اساسی در ساختار سیاسی است و این اتفاقا در یک کشوری که بیشتر 300 سال سابقه دموکراسی و در واقع انتخابات آزاد و حضور دگراندیشان رو در خودش داره مطرح بود. این خیلی مهمه که ما به هر حال از جایگاهی که برخواستیم از اونجایی که همیشه تحولات سیاسی ایران همیشه با خشونت همراه بوده و همیشه به شکست انجام داده و نتیجه نهایی و پایی رو برای مردم ما نداشته، مثل جن از بسم الله از کلمه انقلاب وحشت و هراس داره، در حالی که من اصلا نه هراسی از کلمه انقلاب دارم نه وحشتی از انقلاب دارم. اتفاقا انقلابی که من طرفدارش هستم و اعلام میکنم که طرفدارش هستم انقلابی هستش که بر اساس تحولات و تغییرات اساسی سیاسی جامعه صورت میگیره، نه لزوما بر اساس خشونت و جبهه بندی و سنگر اسلحه کشی و بمب و نارنجک و کاکتل مولوتوف و اینها. به هر حال توجه داشته باشیم که در تغییرات سیاسی در جوامع بشری امروز در هر جای دنیا شما در چه جوامع استبداد زده مثل ایران، چه جوامعی که در واقع امروز به عنوان دموکراسی غربی ما میشناسیم، امروز در واقع اون چیزی که تعیین کننده حدت و شدت خشونت در این کشورها هستش نه نیروهایی هستن که خواستان تغییر هستن، بلکه حکومت‌ها هستن که در واقع خشونت رو تحمیل میکنن به مردم و این یه واقعیت تاریخی است و ما نمیتونیم حتی این حق و حقوق در منشور جهانی حقوق بشر برای تمام مدافعین حقوق بشر به رسمیت شناخته شده. من واقعا حیرت زده هستم که چجوری هستش که ما وقتی از تغییر صحبت میکنیم فقط تغییر رو در یک بنیادی میبینیم که بنیادی هست که بسیار بسیار موصول مدجو و هیچ گونه جنبه از ممکن خشونت رو خودش نداشته باشه. نه اینکه ما خواهان بود، من به شدت از خشونت بیزار هستم و سعی میکنم ازش پرهیز بکنم، ولی این چیزی نیستش که من تعیین میکنم به عنوان فعال سیاسی. خشونت چیزی است که به طور اساس از طرف حکومت‌ها اعمال میشه و در واقع نسبت به مردم و در واقع انعکاس اون در واقع هستش که میتونه جامعه رو دچار تمدد سیاسی کنه. من دوستان
که در پارلمان حضور دارن رو استناد میدم به جنبش به اصطلاح سیویل رایت موومنت، حق حقوق شهروندی در آمریکا، و اینکه چگونه در دوره سالهای 60 واقعا حرکتی که آغاز شد اگر حکومتداران، رهبرانی و به اصطلاح که در قدرت بودن نمیپذیرفتن این مسئله رو، میتونست جامعه رو که در واقع سنت دموکراسی بسیار بالایی هم داشت و صدها سال هم ازش گذشته بود رو به یه خشونت خیلی جدی بکشونه. برای اینکه مانع این قضیه بشه پذیرفتن و حقوق در واقع شهروندی رو قبول کردن و به هر حال یک دوره رو از خشونت رو مانع شدن. به هر حال این بحث طولانی است، من فقط در اینجا خواستم فقط تذکر رو در مورد توکی به قضیه بزنم. مرسی. ممنون فرید جان. حالا نوبت کوروش رو من مایک رو میدم به کوروش. دوستان من فقط چند تا نکته رو میدونم بطور پراکنده. آقای ترتیبی و داریوش در مورد جبهه سوال کردن به سالهای متوالد نزدیک به هم. به نزدیک به آقای ترتیبی میگن که اگر باید اختلافات چجوری شما میخواین جبهه رو بکنید، داریوش میگه که در چه مبنایی این با این نیروهای خاص شما در گفتگو هستید برای ایجاد میشه. اولا که مثلا سقف و کف همکاری ها مشخص نیست، یعنی هر نیروی یک کفی داره یه سقفی داره و اینکه درجه همکاری و همگرایی و به اصطلاح چقدر خواهد بود و یا یک بلوک تبدیل میشه به خود تبدیل میشه، ساختار تبدیل میشه به جبهه میشه، موجود برای فرایندی دراز مدت باشه. در نتیجه این که دقیقا تا کجا ممکنه بشه این مثلا شرایط تعیین میکنه و گفتگوهای بین این نیروها تعیین میکنه. اختلاف نظر طبعا وجود داره، اختلاف نظر در حال سازمان ها وجود داره، در حال جبهه هم منعکس میشه و راهبرد نظر سالداریش راهبرد عمومی تغییر مسالمت‌آمیز در ایران با انتخاب نیروی سازمان یافته مردم و نه نیروی خارجی. این در واقع یک کشف کلی بوده و مثلا عبور مسالمت‌آمیز و گذار مسالمت نظام در واقع همونجوری که در بیانیه سازمان 2 ماه پیش در خود بیانیه سیاست خارجی منعکس شده وجود داره. دیگه در راهبردهای کوتاه‌مدت و درازمدت چند به نظر اشتراکات زیادی وجود داره، یه سری اختلافات جدی هم وجود داره و اونها رو طبعا بحث کرد، گفتگو کرد و ببینیم که به اصطلاح کجاها میتونیم مخرج چیزی رو پیدا بکنیم که مورد نظر همه باشه و مورد قبول همه باشه. به نظر ما بعد از فصل خیزش دشت یک تغییر کیفی در شرایط ایران وجود اومده و شرایط اقتصادی که درش قرار داریم و این شیب خراب شدن اوضاع و فشاری که به طبقات تحتانی جامعه وجود میاد، شرایط بسیار فشار کمرشکنی که یه افشار مختلف داره میاد، این باید با هم فاکتور بشه کشید. شما یا باید 35 میلیون نفر به یک قولی زیر خط فقر، مطلق و نسبی، مطلق چطوری تعریف کنیم، میشه 35 میلیون یا 12 میلیون. 12 میلیون آشنشینن، 7 میلیون بیکارن در واقع و این رشد اقتصادی خیلی پایینه. این به قابل تحمل برای بخش زیادی از جامعه نیست. ما نمیتونیم روی تئوری واسطیم که فقط افشار متوسط میتونن دموکراسی بیارن. دموکراسی به صورت مثل اینکه بخشیش حالا طبقات تحتانی خواهان دارن اعتراض میکنن، خواهان حقوق خودشون هستن، همه اینا جزئی از پروسه دموکراسی سازی هست. به هر صورت باید متشکل بشن، خواست خودشون الان فردا و در آینده باید مطرح بکنن. در نتیجه این تئوری که حتما طبقه متوسط قراره که دموکراسی رو بیاره، بخصوص اگر ما گذار از این نظام رو اگر مثلا پیشرفت باشه و خواست همه ما باشه، شما میگید خواست شما هست، همه دوستان مثلا جمهوری اخیر جمهوری سیاسی دموکراتیک سر راهبرد بحث که به اصطلاح رو میشه کماکان بحث کرد، ولی این صحبت شما بود که به اصطلاح حدود
بعد از داستان ترامپ و تمام اینا مثلا این مشکلات وجود اومده، شاید من دارم اشتباه میگم. این توجه کنید آقای تشکیل از راست اصولگرا تا نیلی اقتصاددان دستش مشاور عالی روحانی همه اینا قبول دارن 89% مشکلات اقتصادی و ناکارآمدی خود نظام، فساد سیستماتیکی در اون نظام، اشکالات ساختاری خود این اقتصاد و خود این نظام داره نشأت میگیره. در نتیجه این بحث رو نمیتونیم مثلا به اونجا بکشونیم که حالا که اوضاع اقتصادی در سراشیبی خیلی وحشتناکی قرار داره و خیزش دوی ممکنه ورژن بعدیش بیاد، مثلا ما رویمون رو برگردونیم به عامل خارجی، ما اصلا تکیه اون نمی کنیم. ولی من دارم شما رو کنم، من موضوع روحانی از این دام طرف من دقیقا متوجه نیستم. به هر صورت من باید یه نکته رو بعد از خیزش به نظر ما مثل کار راهبردی زمینه مساعدی برای کار استراتژیک و راهبردی برای گذار جمهوری عرفی ایران به وجود اومده. یک خلای نیروهای مخالف که ملی و دموکراتیک هستند و خواهان گذار به دموکراسی هستند، این خلای وجود داره و این خلای هستش که اتفاقا خطر خشونت رو زیاد خواهد کرد. و این دوستانی که ما میتونیم همدیگه رو متهم بکنیم که ما داریم به طرف خشونت میبریم به شما داریم، ما میتونیم بگیم که به خاطر وجود این خلا هستش که خطر نیروهای بسیار تندروی طرفدار گذار خشونت آمیز و با اتکا نیروی خارجی هستن، خطر اونا داره بیشتر میشه در انجام اینا. وظیفه ماست که خود به قوی جمهوری خواهانی رو که خواهان گذار مسالمت همی سازن خودشون مستقل و تفکیک میکنن از اصلاح طلبان و از مقصد طلبان و در درون خود جبهه مثل نیروهای خواهان گذار دموکراسی رقابت با نیروهای اصلاح طلب رادیکال و اصلاح طلب حکومتی که واقعا خواهان گذار دموکراسی نیستن، رقابت و اتحاد و اتحاد در واقع اتحاد و اتحاد. و من فکر می‌کنم الان زمانشه که همونجوری که خود آقای روحانی گفتن اونها هم که بعد از 20 سال باید اصلاح کنن اصلاح طلبیشون و بیان رادیکالیزه بشن و حتی گذار رو قبول بکنن. مرسی. تمام. ممنون از تمام سخنرانان و تمام کاربرانی که به این جلسه آمده. این قدم مثبت و خوبیه به جلو، منتها این جبهه‌ای که بخواد تشکیل بشه و به خواسته‌های طبقه کارگر و زحمت پیشان به طور مشخص نخواد برخورد بکنه، نمیتونه جا به جایی بره. شورای وسط نشون داده که بدون همراهی نیروی طبقه کارگر عقب نشینی میکنه. طبقه کارگر به راستی واسه دموکراسی مبارزه میکنه، مبارزه‌ای که طبقه کارگر داره مبارزه میکنه برای تشکیل سندیکاهای مستقل هست، برای حفظ منافع خودش هست، برای حداقل مینیمم حقوق هست. اون جبهه‌ای که بخواد بدون موفق باشه باید خواسته‌های اینا رو مطرح کنه. آقای روحانی بدون وجود دستگاه دیکتاتوری ولایت فقیه هم برنامه اقتصادی که میخواد پیش ببره و میخواست پیش ببره یک برنامه اقتصادی نئولیبرالی بود که به حسب ضد طبقه کارگر، ضد زحمتکشان هست. بنابراین از این زاویه اینا راهگشای قضیه نیستن. ما نیاز به سیستمی که داریم که مبارزه رو بر علیه فساد، اقتصاد رانتی، فساد تجاری، دلالی، نیورولار به پیش ببره تا راه برای جامعه برای دموکراسی شدن هم باز میشه. ما به هر حال این بحث رو اینجا تمامش میکنیم و در آینده سعی میکنم به کمک دوستان این بحثا رو بتونیم پیش بریم. من ساعت 11:30 بله، شب همه دوستان خوش و خیلی ممنون از حضورتون در جلسه.